حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کامرا و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقت‌تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده وعلى آله وصحبه اجمعین و اما بعد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. صدق الله العظیم. حضار گرامی، مقام محترم ریاست عمومی دانشگاه جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی، جایگاه والای معاونیت علمی محترم محمد سهیلا عرفانی، مقام نیکنام معاونیت امور دانشجویان محترم استاد عادل زمانی، اعضای محترم هیئت رهبری هر یک، جناب محترم دکتر ظریف علم استانکزی، محترم دکتر ضمیر اسمرایی، محترم دکتر فقیری، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فائز زیرک، ریاست دانشکده طب مولوجوی محترم دکتر نجمت سمکنی و همچنان ریاست اداری، رؤسای محترم دانشکده های 16 گانه، مدیران و آمران مدبر، استادان ورزیده و دانشجویان کوشا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
همچنان سلام خاص و ویژه تقدیم پروفسور دکتر محمد اکرم بابری، مهمان و ارائه دهنده امشبمان و تمامی دکتر صاحبان و مهمانان عزیز. حضور شما را به وبینار امشب به میزبانی دانشکده طب معالجوی و با عنوان نمونیا کیس پرزنتیشن یا کیس سینه و بغل توسط پروفسور دکتر محمد اکرم بابری ارائه می شود خوش آمد می گوییم و تقاضا می نماییم تا آخرین لحظات با ما همراه باشید. من با همکاری همکار خوبم بانو فاطمه غفوری در خدمت شما هستیم. در نخست از قاری محترم بانو یلدا محمدی دعوت می نمایم تا آیات چندی از کلام الهی را تلاوت نمایند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن نورا لنا في الدنيا والآخرة وشفيعا لنا يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. علم رڼا ده، جهل تیاره ده. څوک چې د علم لار ونیسي، راتلونکی یې روښانه ده. د ښځې آنلاین پوهنتون قدرمن رئیس او بنسټ ایښودونکی پوهنیار عبدالفرید سالنګي صاحب، د ادارې محترمه رئیس او د طب معالجوي پوهنځي مشره ډاکټر صاحبه نجمه سمکنی، د نننۍ ورځ قدرمن میلمه او وړاندې کوونکی پروفیسور ډاکټر محمد بابری صاحب، درنو آمرینو، قدرمنو مدیر صاحبانو، تخنیک څانګې همکارانو، ګرانو استادانو او محصلینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په ډیره درنښت او خوښۍ سره زه فاطمه غفوري یم او ویاړ لرم چې د نننۍ علمي ناستې اغلې راکیه حابیل سره کوربهتوب کوو. علم هغه ځواک دی چې انسان ته پوهاوی، بصیرت او د پرمختګ لار ورښیي. نن موږ دلته راټول شوي یو ترڅو د طبابت له یوې مهمې موضوع سره علمي اشنایي پیدا کړو. نننۍ ناسته د سږو التهاب ناروغۍ یا پنومونیا د کیس پرزنټیشن په اړه ده چې د پروفیسور ډاکټر محمد اکرم بابری له لوري وړاندې کیږي. دا موضوع نه یوازې د طبي محصلینو لپاره مهمه ده، بلکې د ټولنې د عامې پوهاوي لپاره هم ځانګړی ارزښت لري. موږ هیله لرو چې دا ناسته به ستاسو علمي پوهه نوره هم پراخه کړي او تاسو ته به ګټور معلومات وړاندې کړي. یو ځل بیا ټولو قدرمنو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایم. مننې له محترمې قاري صاحب څخه. او اوس به د نن ورځې غواړم چې لپاره تاسو ته د پوهنتون په اړه یو پیژندنې وکړم. ډېره اوس به د نن ورځې د قدرمن مېلمه ډېره بخښنه غواړم.
د پیژندنې لپاره په درنښت سره د پوهنتون په اړه لنډه معلومات وړاندې کوم او ستاسو پام غواړم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې پر نجونو وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 22 د دسمبر کال کې د اغلې پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پرانیستل شو. د دوی په زیار او نه استری کېدونکو هڅو د علم ډیوه د روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم څخه پاتې خویندو لاسنیوی یې وکړ او د علم له رڼا یې برخې نه کړه. دا یو ډېر ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او نه استری کېدونکو هڅو په مټ ترلاسه شوې ده. اوس مهال په ښځې آنلاین پوهنتون کې اوسني او مخکني دولتي او خصوصي استادان، زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته او قیمتي وخت د هیواد د راتلونکي نسل د هیلو او ارمانونو د پوره کېدو لپاره پرته له کوم مادي امتیازه په رضاکارانه او معیاري ډول موږ ته وقف کړی دی. د دوی له هر یوه څخه د زړه له کومې مننه کوو او د الله پاک څخه ورته د سعادت او سرلوړي غوښتونکي یو. ښځې آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو لکه طب معالجوي، استوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، ښکلا هنرونه، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، نرسنګ، شرایط، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنه او د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو کې لږ تر لږه 12,000 محصلین یې په نه استری کېدونکو هڅو سره شپه او ورځ په درسي غونډو او ویبنارونو کې په خپل تود ګډون سره زموږ استادانو او اداري کارکوونکو ته مثبت انرژي وربخښي. د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت لوړولو لپاره لنډمهاله پروګرامونه او ویبنارونه هم رامنځته کیږي. نن ورځ د پوهنتون مؤسس محترم پوهنیار استاد عبدالفرید سالنګي، میرمن فریده حیدري، محترمې مرستیالانې اغلې پوهنمل سهیلا عرفاني او محترمه استاد عادله زماني، د 14 پوهنځیو معزز رئیسان، محترم مدیر صاحبان او ټول اداري او تخنیکي ټیم د نه استری کېدونکو زیارونو او هڅو د قدردانۍ او ستاینې وړ دي. دا یوه لنډه پیژندګلوي د ښځې آنلاین پوهنتون څخه وه. د پام څخه مو نری مننه کوم. جهان سپاس از همکار خوبم بابت معرفی دانشگاه آنلاین زن. در این قسمت از برنامه از تیم تکنیک دعوت می‌نماییم تا ویدیو بیوگرافی مهمان امشبمان را به دست نشر بسپارند. تیم تکنیک اگر ویدیو آماده هست بفرمایید. خب فکر بکنم که چون تعداد زیاد هست حتما با مشکل تکنیکی سردوچار شدن همکاران، پس محترمانه از دکتر صاحب نجمه سمکنی ریاست دانشکده طب معالجوی دعوت می‌نمایم تا سخنرانی افتتاحی خود را داشته باشند. دکتر صاحب بفرمایید. ډیره زیاته مننه. زه هم په خپل وار سره خپل سلامونه او نیکې هیلې د پوهنتون مشر برسري ښوونکی پوهنیار عبدالفرید سالنګي، تعلیمي مرستیاله پوهنمله سهیلا عرفاني، د محصلینو چارو عمومي مرستیاله استاد عادله زماني، د مشرتابه وکلاو غړي، د 14 پوهنځیو محترم رئیسان، مدیران، امر صاحبان، زموږ درانه قدرمن استادان، درانه زده کوونکي، تخنیکي همکاران او درانه قدرمن ګډونوالو ته وړاندې کوم هیله لرم چې تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. او ځانګړي سلامونه مې وړاندې کوم د ویبینار وړاندې کوونکی ته پروفیسور صاحب محمد اکرام بابري ته. هیله لرم چې دوی به روغ او جوړ اوسي. او بیا هم غواړم مننه وکړم د پروفیسور صاحب څخه چې بیا هم موږ ته وخت راکوي او نن بیا هم راغله چې تاسو ته یو په زړه پورې ویبینار وړاندې کړي. نننۍ ورځې ویبینار چې هغې کې کیس پریزنټیشنونه په نظر کې نیول شوي دي، تاسو ته به نن وړاندې کړي. ډېر په غور سره دا وګورئ، ځکه په دغه کیس پریزنټیشن تاسو کولی شئ وګورئ چې کله چې تاسو ته یو کلاینټ یا یو پیشنټ مراجعه کوي څنګه تاسو هغه کور کړئ. مخکې ما هم یو نمونیا په اړه یو ویبینار د پروفیسور څخه درلودو، انشاءالله ستاسو په یاد به پاتې.
خو بیا هم غواړم لږ ځینې روښنایي تاسو ته بیا په دې نمونیا برخه کې واچوم. څنګه چې تاسو پوهېږئ نمونیا یا سینه بغل یا لنګ انفیکشن ډیزیز دا یو لوور ریسپیریټري انفیکشن ډیزیز دا چې په دې کې زموږ د سږي هوایي کڅوړې چې هغه الویل دي هغه کې یو پروتین داره مایع یا فلوید چې هغه اکسودات دلته کلیکشن پیدا کوي او دلته تجمع کوي او دا دې باعث کېږي چې دغه الویول فنکشن چې ګاز اکسچینج دا هغه مختل کی او کله چې دا مختل شو نو دلته پوهېږي چې الویل خپل کوم کار چې فنکشن چې کوي دا ده چې اکسیجن وینې ته وړي او کاربن ډای اکساید د وینې څخه الیمینیشن کوي یا اطراح کوي. کله چې په دغه پاتوې کې مشکل پیدا شي دغه رال مختل شي د کوم پاس یا فلوید چې دلته جمع شوی دا یا کلیکشن پیدا کړی په زموږ دغه هوایي کڅوړه کې نو دغه سیستم یا دغه فنکشن چې د صحیح ترسره کېږي نه نو مریض یا زموږ کلاینټ کولی شي یو حالت چې هغه هایپوکسیا ده کولی شي هغې سره مخامخ شي یعنې د اکسیجن کمښت سره دای مخامخ شي. په نارمل عادي یا نیچرالي زموږ بدن چې د زموږ په الویلو کې چې دلته مایکروفاج دي او تاسو پوهېږئ مایکروفاج خوري هغه میکروبونه کله چې بدن ته راداخلیږي نو دا وظیفه مایکروفاج موږ ته وړي دا مخته ځي. تاسو پوهېږئ موږ روزانه تقریبا کوو تر ډېر زیات موادو پورې یا په هوا کې کوم شیان چې دي هغه موږ تنفس کوو که هغه واړه مایکرو ډراپونه هم دي هغه موږ روزانه تنفس کوو زموږ بدن ته داخلیږي او کله چې موږ تنفس هم کوو نو هلته موږ اکسیجن د هوا نه اخلو هغه زموږ دا وظیفه فنکشن الویل دغه مخته وړي. خو کله کېږي چې مایکروفاج نشي کولی چې دغه مبارزه چې دا مخته وړي هغه میکروبونو سره چې دا مبارزه کوي او بیا سیګنال لیږي نورو کمپلیمنټو ته لکه انټرلوکین یو ته او انټرلوکین 4 ته هغوی ته دغه سیګنال لیږي چې دلته میکروبونه راشي تاسو دې سره مبارزه وکړئ. خو بیا کله داسې حالت منځته راځي چې دغه فنکشن صحیح نه ترسره کېږي دلایل یې مثلا که ووایو اولډ ایج کسانو کې اولډ ایج کسان یو ډېر غټ ریسک فکټور د نمونیا ته تاسو ګورئ چې هغه کسان چې سن ډېر غټ دي بعد د نمونیا هغوی حتما مړي یا دای سره مخامخ کېږي ځکه چې هغوی سیستم دفاعي سیستم یې ضعیف ده نو په دې حالت کې کله چې میکروب ډېر زیات داخل شي بدن ته او دلته ویني سیستم همچنان ډېر زیات پایین ده نوره مایکروفاج دا تقابل د قابلیت نه لري چې دوی سره مبارزه وکړي نو دا ده چې میکروب موافقه کېږي او هغه بدن ته ځي او کله چې بیا دغه ځینې فلویدونه هغه هم اکزودات فلوید یا هم هر پاسچی چې دلته کلیکشن پیدا کړي زموږ په دغه هوایي کڅوړې کې دلته یو بندش منځته راځي نو بیا دلته زموږ هغه کوم فنکشن مهم فنکشن چې ګاز اکسچینج د هغه صحیح ترسره کېږي نه او زموږ دغه وخت کې ده چې نمونیا منځته راځي او په ماشومانو کې هم همداسې په ماشومانو کې خصوصا هغه ماشومان چې سن د 5 نه کم ده هغوی کې هم ده مصابیت ډېر زیات ده او ماشومانو کې یو مایکوپلازما نمونیا چې یو نوع د نمونیا ده هغه ماشومانو کې چې کودکستان ته ځي مایکوپلازما نمونیا دغه هغو ماشومانو کې ډېر ځکه د هغوی سیستم معافیت هم ډېر زیات ضعیف ده کولی شي دغه حالت یا نمونیا ورسته رامنځته شي. اگر روی فیچرها و ساین و سیمپتوم نمونیا بیای میتونه به شکل تیپیکال باشه به شکل اتیپیکال باشه. به شکل تیپیکال ممکن مریض به شما مراجعه کنه بعض اعراض علائم و بعض از فیچر بر تو بگه مثلا فیور داشته باشه پروداکتیو کاف داشته باشه لوکوسایتوزس داشته باشه و همچنان پلاورتی چست پین داشته باشه میتونه به این اعراض به شما مریض مراجعه کنه یا به شکل اتیپیکال یا اکسترا پولمونری فیچر مثلا یک پیشنت داشته باشه یک کلاینت بیای داشته باشه لایک مثلا میتونه ومیتینگ داشته باشه میتونه درای کاف داشته باشه میتونه بعض از دردهای عضلانی داشته باشه دایریا میتونه داشته باشه بعضا رش‌های جلدی میتونه مثلا دی اشخاص وجود داشته باشه میتونه به این ساین و اعراض فیچر نزد شما یک پیشنت زمانی که بیا این ساین از نمونیا را به خود داشته باشه. نمونیا عللایش باکتریال است وایرال است فنگال است ایلت هاش میتونه داشته باشه و یک خود نمونیا که است فعلا یک پرابلم بسیار زیاد بزرگ صحی در جهان همچنان است. پریوالنس از شیوع ازی در افغانستان همچنان مثل ممالک دیگه بسیار زیاد است. با مطالعات صحی که در 2025 صورت گرفته بود از بخش صحی راپورت داده شده بود واقعیت که ثبت کرده بودن تقریبا 8,73,000 واقعی بود از نمونیا بود که در بین از گفته بود که 900 تا واقعی ازی به مرگ و میر مرجع شده بود و همچنان
از بین از یا تقریبا یک 25 تا 30% از یا اطفال بودن که زیر سن 5 سال بودن، یعنی اطفال همچنان یا مثلا ساخته بودن قسم قبلا گفتم در اطفال میتونه مایکوپلازما نمونیا هم به وجود بیاد، خصوصا اطفالی که خردستان، اطفالی که در کودکستانی میرن. از فاکتورهای احتیاط است و خصوصا از فاکتورهای کلانش از اشخاص بسیار زیاد مسن، اولد ایج میتونه باشه، کسایی که سیگرت میکشن، کسایی که الکلیک هستن، همچنین بعضی ادویه ها میتونه سبب از یا باشه، مثلا کورتیکو استروئید ها که در زمان میتونه اسپیریشن نمونیا را همچنان دیجا پدید شوه و چون به وجود بیاد که ما میفهمیم اسپیریشن نمونیا بیشتر موانعی که اپیگلوت درست کار نمیتونه ممکن اینجا به وجود بیاد. انواع نمونیا همچنان مختلف است که انواع نمونیا را هاسپیتال اکوایر نمونیا است، کمیونیتی اکوایر نمونیا است، همچنان هلکر نمونیا است که یا میتونه در جمع نمونیا ها باشه. مالوبر نمونیا همچنان داریم، برانشیل نمونیا هم داریم، اینترستیشیل نمونیا هم داریم، انواع مختلف نمونیا است. ولی که خوب است زمانی که اگر ما دیاگنوز با وقت کنیم، ارلی دیاگنوز شوه نمونیا قابل تداوی است، قابل جلوگیری است. اگر با وقت ما بتونیم تشخیص کنیم، تفکیک کنیم با مو فیچرهایی که داره و همچنین تشخیص تفریقی با دیگر اعراض علائم داشته باشیم، خصوصا توبرکلوز، چون زمانی که مریض اسپیریشن نمونیا داشته باشه دو میتونه امکان داره که می کف یا مو بلغم که تولید میکنه مثلا کم مشابه تر میتونه با اما اعراض علائمی که توبرکلوز به او باشه. یعنی زمانی که ما درست اگر تشخیص تفریقی انجام بدیم، درست ببینیم و تفکیکش کنیم، میتونیم بسیار به راه حلش با اینکه علتش باکتریال است، ویروسال، فنگل است، مطابق از ما تداویش پیش ببریم، میتونیم از این واقعه را خودش کم بسازیم و به شکل درست تداویش کنیم. همچنین واکسین هایی که در بخش آمده، همچنین افضل صحت که بسیار زیاد مهم است که بخش باید پیش ببرن و یا تداوی سپورتیو کنیم، نوتریشن تریتمنت باشه انجام بدیم، میتونیم بسیار خوبی مرض کاور کنیم و مرض از بین میبریم. ولی برمیگرده به اینکه شما چه قسم میتونین مریض یا مکرایت را کاور کنیم، به این فیچرها و تداوی درست در نظر بگیریم، قابل تداوی است و میتونیم ما ریسک زیر کم بیاریم. وای وبیناری امروز که یکی از بهترین وبینارها خواهد بود به شما لایف کیس پرزنتیشن ها را برتان میاره که شما ببینین که مریضا که آمدن با کدام اعراض علائم مراجعه کردن به شفاخانه و چطور کدام تداوی ها برشان در نظر گرفته شده و چطور شما تشخیص بدین تا بتونید یک تشخیص تفریقی درست با امراض دیگه که مشابه با نمونیا میتونه اعراض علائم فیچر داشته باشه بتونید تشخیص بدین. و این بخش امروز براتون خیلی در قسمت کمک خواهد کرد و اصلا شما تقاضای ما است که تا آخر برنامه با ما همراه باشید و بسیار با دقت به پرزنتیشن امروز که برتان ارائه همیشه توجه کنین تا بتونین در قسمت نمونیا و تشخیص برتان خیلی کمک کننده باشه، خصوصا به بخشای صحی. ما بر همه کسایی که هستن میتونه معلومات بسیار خوب مفید باشه به رشته غیر طبی، ولی به بخشای صحی که بسیار زیاد ارزشمند است، یک بخش خیلی ارزنده است که ما بازم داخل میخوایم تشکری از پروفسور صاحب گرامی داشته باشم. ممنون از وقتشون که ممنون که بازم با ما وقت دادن و امروز هم باز قرار است یک وبینار عالی فوق العاده به شما داشته باشن. نمیخوام تا خیر صحبت داشته باشم، باز ممنون از همتون، ممنون از حضور تک تکتون. ان شاء الله تا آخر برنامه همراهی هم شما را خواهان هستیم. ممنونم. د ادارې محترمه رئیس او د طب معالجې پوهنځی مشره ډاکټر صاحب نجمت سمکنی څخه ډیره مننه کوو. او اوس به د نن ورځې د قدرمن میلمه ډاکټر صاحب اکرمي د پیژندنې لپاره یوه لنډه ویډیو وړاندې شي. هیله ده په دقت یې وګورئ. در هر جامعه‌ای چهره‌هایی هستند که نه تنها در حوزه تخصصی خود درخشیدند، بلکه با تلاش پیوسته، مسئولیت پذیری و حس تعهد به نسل آینده نقش اثرگذاری در اطلاع ارزش‌های انسانی و علمی ایفا کرده‌اند. پروفسور دکتر محمد اکرم بابوری بی تردید یکی از این شخصیت هاست که مسیر زندگیش سرشار از خدمت، دانش و انسان دوستی بوده است. پروفسور دکتر محمد اکرم بابوری از چهره‌های تاثیرگذار و فرهیخته در عرصه پزشکی به شمار می‌رود. ایشان پس از فراغت با رتبه ممتاز از فاکولته طب کابل در سال 1979 فعالیت حرفه‌ای خود را در حوزه جراحی آغاز کردند. سپس با هدف ارتقای دانش تخصصی به ایالات متحده آمریکا مهاجرت نمودند و دوره تخصص داخله و فیلوشیپ بیماری‌های ریوی و مراقبت‌های ویژه را در شهر نیویورک با موفقیت به پایان رساندند. ایشان بیش از 20 سال در جیمیکا مدیکال سنتر به عنوان معاون مدیر پزشکی خدمت کرد و با دریافت گواهینامه‌های تخصصی معتبر نقش مهمی در ارتقای خدمات درمانی داشت. افزون بر این، او بنیانگذار انجمن پزشکان افغانستان در آمریکاست و سهم بزرگ در حمایت از جامعه پزشکی افغانستان ایفا کرده است.
پروفسور دکتر محمد اکرم بابری مدت 2 سال می شود که با دانشگاه آنلاین زن همکاری مستقیم دارند. چندین بار وبینارهای علمی را در دانشگاه آنلاین زن با اشتراک 10 متخصص و صدها دانشجوی دانشگاه آنلاین زن برگزار نمودند. ایشان کادر دلسوز و طبیب مهربان هستند که حالا هزاران دختر دانشجوی این دانشگاه با شخصیت ایشان آشنایی کامل دارند. با نهایت ادب و احترام مراتب سپاسگزاری عمیق خود را از پروفسور دکتر محمد اکرم بابری ابراز می‌داریم. چهره‌ای که با دانش، بینش و نیت نیک خود چراغی برای راه فردای دانشجویان افروخته‌اند. حضور شما نه تنها مایه افتخار دانشگاه آنلاین زن، بلکه سرمایه گرانبها برای نسل نوین افغانستان است. سپاس. با ابراز تشکری از تیم تکنیک بابت نشر ویدیو بایوگرافی مهمان و ارائه دهنده امشبمان دکتر سیب بابری، حالا با تمام احترام از پروفسور دکتر سیب محمد اکرم بابری دعوت می‌نمایم تا به ارائه موضوع پرداخته و ما را از داشته‌ها و اندوخته‌های خودشان مستفید بسازند. دکتر سیب محترم بفرمایید. خوش آمدین یک بار دیگر و قلباً خوشحال هستیم که میزبانی شما را می‌کنیم. بفرمایید اسکرین شیر هم می‌تونین بکنین اسلاید ها را. شنوا هستیم دکتر سیب. سلامت باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. اولتر از همه از تمام خواهران و برادران مسلک ما که از داخل و خارج افغانستان در سیمینار علمی امروز ما اشتراک ورزیدن، یک جهان سپاس، سلام های گرم خود خدمتشان تقدیم میکنم. امیدوار هستم با فامیل های محترم در هر نقطه‌ای که هستین صحت و سلامت باشین. یک تشکر خاص از پوهنیار صاحب عبدالفرید سالنگی و همچنان محترم دکتر صاحب سمکنی، دکتر صاحب همدرد و همه کارکنان دانشگاه آنلاین زن که ابتکار بزرگ در دست گرفتن و خدمت خواهران عزیز ما و مردم شریف افغانستان قرار گرفتن. البته احترامات خدمتشان تقدیم میکنم، تشکر ازشان میکنم که زمینه را مساعد ساختن که ما تجارب خود را همراهشان از طریق تلمدیسن در خدمتشان بگذاریم. میخوایم که سلایدهای خود را همراه شما شریک بسازم. امیدوار هستم که سلایدهای مرا اجازه بدین که ما بتونم سلایدهای خود را همراه شما شریک بکنم. امیدوار هستم که سلایدهای مرا دیده بتونین. البته یک ذره کار داره، تشویش نکنین، انشالله همه چیز درست میشن. باید خدمت شما عرض کنم که ما در قسمت نمونیا قبلا سیمینار داشتیم، اما امروز یک سلسله کیس های را به ارتباط امو پریزنتیشن قبلی خدمت شما شریک میکنیم. البته از دکتر صاحب سمکنی یک جهان سپاس میکنم. نقاط فوق العاده عمده و مهم را که شما باید به خاطر داشته باشین اونا خدمت شما تقدیم کردن. و بازم ما از همه دکتر صاحبای جوان خواهش میکنم که بعد از ختم این سیمینار در لینک دانشگاه و یا لینک را که ما همراه شما شریک میکنم اونجا رفته و او معلوماتی که درباره نمونیا به صورت عموم خدمت شما هست شد او را هم ریویو نماید. البته در اینجا عکس را که شما میبینین تقریبا در حدود 15 یا 16 سال قبل در کابل در شفاخانه ملاله از ما دعوت شده بود که ما درباره امراض تنفسی در خانم‌های حامله همراه از اونا شریک ساختیم. البته دکتر صاحبای جوانی که لینک های گنجینه علمی ما را ندارن، برنگ سرخ در بالا در یوتیوب در قسمت متوسط برنگ آبی در تلگرام، در قسمت پایین برنگ زرد شما میتونین که در صفحه فیسبوک ما همراه ما جوین کنین و از معلومات لازمه که دکتر صاحبای جوان از داخل افغانستان سوالات خود مطرح میکنن از او مستفید گردین. البته در درس گذشته به صورت بسیار خلاص 1 دقیقه ما دوباره تکرار میکنم، گرچه دکتر صاحب سمکنی بسیار نقاط عمده را یاد کردن. گفتیم که نمونیا عبارت از التهابات انتانی نسج ریوی می باشه. دکتر صاحب محترم
بسیار زیاد معذرت میخوایم، عذر مرا پذیرا باشند دکتر صاحب. ما سلاید های شما را نداریم، فقط سلاید پوستر را داریم. اگر مشکل هست و نمیشه ما از طرف آمریت خودمان نشر بکنیم، تیم تکنیک نشر بکنن. بله خیلی شما نشر بکنین. من نمیفهم برای که من سلاید را میبینم، شما سلاید را نشر کنین. من نمیفهم در سلاید سوم هستم در قسمت نمونیا. نمیفهم. انشالله حل میشه دکتر صاحب محترم تا چند دقیقه دیگر. بله شما سلاید را نشان بدید. من برایم دوباره داخل شوم یا نه خیلی شما باشین، اسکرین آماده هست، شما حتما میبینین آماده هستن. شما فقط بگوین که در کدام سلاید برم. ما فعلا در شروع هستیم. دوباره ما برگشتم از سلاید اول شروع کنیم. نشته است نمونیا پارت دوم، مرواریدهای کیس پریزنتیشن. در اول سلاید اول است. دارن دکتر صاحب؟ بله همگی دارن دکتر صاحب. شما پیش برین، سلامت باشین. دوم البته یک عکس نشان میده که از شفاخانه ملالای کابل تقریبا 15-16 سال قبل مرا دعوت کرده بودن. سلاید سوم لینک های برنگ سرخ در بالا در یوتیوب، در قسمت متوسط برنگ آبی در تلگرام، در قسمت پایین در فیسبوک. سلاید چهارم نوشته شده نمونیا در قسمت بالا و در قسمت پایین کلاسیکال نمونیا و ایتیپیکال نمونیا نوشته شده. شما دارین سلاید داره؟ بله دکتر صاحب محترم داریم، بفرمایید. در همین قسمت بود که ما گفتیم نمونیا عبارت از التهابات انتانی نسیریوی می باشه، معمولا در اشخاصی که سیستم معافیتشان درست نباشه، سیستم ایمیون سیستمشان درست کار نکنه، بیشتر و به شدت تر دیده شده میتونه. مخصوصا اشخاص مسن، اطفال نوزاد و همچنان فراموش نکنین اشخاصی که کوموربید کاندیشن می داشته باشند نمونیا را به شکل شدیدش می گذرانند. البته به دو شکل از نقطه نظر سریریات ظاهر میشه که عبارت از تیپیکال نمونیا و یا کلاسیکال نمونیا که شما در این سلاید میبینین به رنگ سرخ. البته یادتان باشه که معمولا مریضا همراه با تب بلند، پلوریتیک چست پین، پروداکتیو کاف، سرفه های بلغمدار که فوق العاده بلغمشان چرکی، زرد و نسوری می باشه، عسرت های تنفسی و همچنان اگر که در نزدشان CBC یا معاینات لابراتوری کنین لوکوسیتوز وایت بلد سل بسیار بلند میره و در چست اکسری لوبر انفلتریت دیده میشه. عاملش معمولا استرپ نمونیا می باشه و اگر به درستی تداوی نشه وفیات فوق العاده بلند حتی 20% وفیات می داشته باشه. تداویش معمولا همراه با پنیسیلین، ازیترومایسین، تتراسیکلین، کوینولون فوق العاده جواب میگوید. ایتیپیکال نمونیا وقتی گفته میشه که معمولا اعراض اکسترا پولمونری بیشتر دیده میشه، به صورت آهسته شروع میکنه، یعنی در ظرف یک هفته یا 10 روز اعراض تنفسی مثل سرفه های خشک تب پیدا میشه، اعراض اکسترا پولمونری مثل کانجنکتیوایتس، اسهالات، دردهای بطنی، دردهای عضلی، رابدومایلیسیس می داشته باشه. ایتیپیکال نمونیا معمولا عاملش لیجنلا، مایکوپلازما، کلامیدیا می باشه. ایره در درس‌های ویروس در درس‌های گذشته گفتیم. تداوی از اینا هم میتونه که توسط ازیترومایسین و کوینولون صورت بگیره. سلاید بعدی اعراض و علائم کلاسیک یا تیپیکال نمونیا، تب بلند، پلوریتیک چست پین. وقتی که ما پلوریتیک چست پین میگم دکتر صاحبای جوان یادتان باشه وقتی که مریض بگوی نفس عمیق بکش با اون طرفی که نمونیاست درد شدید پیدا میشه، اینو به نام پلوریتیک چست پین یاد میکنن. پروداکتیو کاف می داشته باشه، بلغم چرکی، عسرت های تنفسی و چست اکسری در ایتیپیکال نمونیا میتونه انترستیشل پترن باشه. البته یاد شما باشه که در درس‌های گذشته، در سمینارهای گذشته درباره اکسری ما صحبت کردیم و در اونجا انترستیشل انفیلتریت و لوبر انفیلتریت فرقش گفته شده. دکتر صاحب لطفاً او
سیمینار دوباره ریویو نماییم. کلینیک بعدی، یک تعداد دکتر صاحبا از افغانستان برای ما اصرار کردن که به طور مثال مریض ما سرفه های خشک داره، بلغم نداره. فراموش نکنین که مریض های توبرکلوز حتما باید بلغم مریض ها شما بگیرین و معاینات کلچر و سنسیتیویتی بفرستین، فوق العاده مهم است. اما یک تعداد دکتر صاحبا گفتن که مریض های ما سرفه های خشک داره، بلغم نداره. ما یک پروسیجر داریم به نام سپیوتوم اندکشن و یا سپیوتوم کلکشن. بسیار ساده است، شما میتونین با آسانی نزد مریضایتان انجام بدین. اگر مریضایتان توسط ایروزول ماسک نامستلین، مریضا را بانیم که تنفس کنه برای 5 دقیقه، نامستلین بسیار تحریش میکنه ایروی را و سبب سرفه های شدید میشه. البته مریض قبلا میگن که دهن خود باید بشویه، بعد از یک نفس عمیق بکشه، سرفه کنه، یک مقدار زیاد بلغم به این شکل شما میتونین در ظرف 5 دقیقه از نزد مریض ها بگیرین، در یک گیلاس یا یک پیاله یا کانتینر داخل میکنین و بر نرس میتین که بلغم مریض ها را معاینه نماید. البته این سوال من خواستم برای که برای توبرکلوزیس و مریضایی که داخل شفاخانه بستر میشه معاینات بلغم فوق العاده مهم می باشه. بیاین که یک سلسله کیس ها را من خدمت شما عرض کنم. البته یاد شما باشه در قسمت تشخیص نمونیا مثل که دکتر سمکنی گفتن تشخیص کلینیکی است. معمولا مریضا با اعراض و علائم تنفسی، سرفه های بلغمدار، تب بلند، دردهای صدری، عسرت های تنفسی نزد شما مراجعه میکنه. حتی یکی دو تایش هم که باشه کافی است. اگر اکسری کنین انفیلتریت، اگر که سی بی سی کنین وایت بلاد سلش بلند می باشه، یعنی لوکوسیتوسیس می داشته باشه، یعنی تشخیص کفایت میکنه. تشخیص بسیار ساده است، در هر جا، در آفیستان، در شفاخانه شما میتونین حتی در خانه مریضای تشخیص نمایید. گفتیم که تداوی مریضا که شخص جوان می باشه، در درس‌های گذشته خدمت شما عرض کردم، شخص جوان می باشه، کوموربید کاندیشن نمی داشته باشه، مثل دیابتیس، مثل سی او پی دی، مثل آزما، امیونیتیش خوب می باشه، فقط ازیترومایسین برای یا تتراسیکلین برای 7 روز به مریضا بدین و از مریضا بهبود میافن. اما اگر مریضا در شفاخانه بستر میشه، معمولا ما کوینلون استفاده میکنیم. اگر در آی سی یو بستر میشه، کوینلون پلاس بیتا لاکتین به مریضا میدیم. البته این آنتی بیوتیک ما به مریضا که دادیم، تجویز کردیم، با مجرد که مریض داخل شفاخانه میشه، بلغمش گرفته میشه، خونش فرستاده میشه و در نزد مریض آنتی بیوتیک به زودترین فرصت شروع میشه. بعد از این یادتان نره که فوق العاده مهم است وقتی که مریضا را امرا با نمونیا تداوی میکنین، شما باید مریضایتان فالو آپ کنین. فالو آپ یعنی چی؟ یعنی مریضتان ریسپانس میکنه برای تداوی یا نه. اگر مریضایتان خانه میره، بر مریضای شما باید تشریح کنین که ما باید 24 ساعت بعد وضع خودت بهتر شود. یعنی چی؟ یعنی سرفه های مریض کم میشه، بلغم مریض که چرکی می باشه شفاف میشه، کمتر میشه، دردهای صدری مریض بهتر میشه، عسرت های تنفسی مریض کمتر میشه، اشتهای مریض بهتر میشه. در 24 ساعت تا 48 ساعت بعد از تداوی خود بهتر احساس میکنه. تب مریض پایین میشه، تاکیکاردیایی که داشت کم میشه، تاکیپنیای مریض کمتر میشه. اگر در شفاخانه بستر میشه، شما دوباره سی بی سی مریض تکرار کنید، وایت بلاد سل و یا لوکوسیتوس مریض هم بهتر میگردن که این به نام پازیتیو ریسپانس یاد میکنن. اگر شما مریضایتان به صورت مقدم تداوی کنین، درست تداوی کنین، در ظرف 24 ساعت وضع مریض بهبود می‌یابد. متاسفانه در کمتر از 10% واقعات، maybe 5%، در این واقعات مریضایتان جواب نمیگوید برای تداوی، یعنی پازیتیو ریسپانس موجود نمی باشد. بازم تکرار میکنم، سلاید مرا میبینین، در بالا نوشته است نان ریسپانسز. سلاید های مرا دارین؟ امیدوار هستم که بله دکتر صاحب داریم، امکانات شریک ساختن هست.
اینال وقتی که مریضای شما به تداوی رسپانس نکنه، امی علائم را که برای شما عرض کردم 24 ساعت بعد نداشته باشه، هنوز هم مریض تب بلند داشته باشه، دردهای صدری شدید داشته باشه، وسواس‌های تنفسی، تاکیکاردیا، تاکیپنیا و تاکسیک اپیرنس، وقتی که مریضا رو میبینین عرق‌آلود هستن، خود خوب احساس نمیکنن، اینی موقعی است که وظیفه شما من حیث دکتر است که دوباره در تشخیصتان فکر کنید. امکان داره که شما مریضتان نمونیا داره اما رانگ ارگانیزم، احتمال اول مریضتان توبرکلوز داره، مریضتان فنگس داره، مریضتان ویروس داره، شما هم را انتیبیوتیک تداوی میکنید نتیجه نمیده، و یا دوز انتیبیوتیک چک کنید، شاید شما دوز بسیار خفیف بر مریض داده باشه. احتمال دوم نمونیا موجود است اما اختلاط پیدا کرده، کامپلیکیشن نمونیا پیدا شده، به طور مثال پارانمونیک افیوژن، وقتی که کامپلیکیت شود امپیوما یعنی چرک در جوف پلورا تجمع میکنه که البته این باید درین شود، انتیبیوتیک در اونجا نفوذ کرده نمیتونه. بعضی وقتا در روز هفتم یا در روز ششم دراگ فیور، خود دراگ سبب تب بلند شده میتونه. بعضی وقتا میتونه که وقتی که مقدار زیاد انتیبیوتیک با مریضا میتین، مریضای سالات پیدا میکنه، یعنی کولایتس پیدا میکنه که به نام سی دف کولایتس یاد میشه، ایره فراموش نکنید. احتمال سوم چیست؟ امکان داره تشخیصتان کامل غلط باشه، مریضتان پولمونری امبولیزم، مریضتان ARDS، مریضتان مالگنانسی، اندرلاینگ مالگنانسی داشته باشه. از این خاطر این نکات. سلاید بعدی اینجا نشته است کیس نمبر 1. این حال ما میخوایم امی کیس ها را امرای شما شریک کنم، امی نکات را که دکتر سبسم امی نکات را که ما به صورت خلاص خدمت شما عرض کردم. بیاییم که بالای مریض ببینیم که مریض ها، البته این پریزنتیشن فوق العاده کلینیکی است، بالای مریض هاست و با یقین کامل دارم دکترای استاژیر، دکترای جوان، محصلینی که علاقمند بیشتر هستن، اینا بیشتر به این علاقه میگیرن. اگر شما علاقمند بیشتر کیس پریزنتیشن داشتین، امرای دکتر صاحب هم در تماس شوین. در آینده انشاءالله ما اکثر کیس های دلچسب دیگه دارم که امرای شما میتونم شریک بسازم. معمول ما به استاژیرای کیس ها را همیشه در میان میگذاریم که اونا باید متوجه باشد. کیس نمبر 1، سلاید بعدی. کیس نمبر 1 در اینجا نوشته شده که یک مریض 40 ساله است، از 2 روز به این طرف right side pleuritic chest pain، دردای صدری طرف راست، وصف پلوریتیک وقتی که مریض نفس عمیق میکشه در طرف راستش دردای شدید پیدا میشه. productive cough، سرفه های بلغمدار، تب بلند. وقتی که معاینات فیزیکی صورت میگیره ببینید تب مریض 100 فارنهایت، تاکیپنی حرکات تنفسی 20 در یک دقیقه، تاکیکاردی حرکات قلبی 100 در یک دقیقه، و همچنان در رایت زون، در قسمت راست وقتی که شما استاتسکوپ خودم میمونین علائم کانسولیدیشن. یعنی چی؟ یعنی کراکل شنیده میشه، برانکل بریت ساوند اونجا شنیده میشه که اینا یعنی آوازهای تنفسی بسیار شدید شنیده میشه که ایره به نام کانسولیدیشن یاد میکنن. و همچنان در CBC مریض لوکوسیتوسیس، وایت بلاد سل مریض بلند میباشه. همچنان نزد مریض چست اکسری صورت میگیره. در قسمت پایین اگر شما ببینید چست اکسری مریض نشان داده که البته این طرف راست است و این طرف چپ است. البته در اینجا فراموش کردن معمولا رادیولوژی و یا تکنیشن رادیولوژی باید در اینجا نشته کنه L یعنی منایزیس که لفت، L فلزی دارن در اونجا در عقب فیلم میگذارن، L یعنی لفت، R یعنی رایت. این طرف راست است، این طرف چپ. در قسمت متوسط شما میدیاستین و قلب میبینید. اگر به طرف راست توجه کنین میبینین اینجا خطک نشان داده شده که نمی ماینر فیشور است. ماینر فیشورا. در قسمت بالایش میبینین دنس انفیلتریت است که نمونیا یا انفیلتریت in the right upper lobe بسیار با وضاحت دیده میشه. در کت اسکن با بسیار وضاحت شما اینجا میبینین که یک انفیلتریت با وضاحت دیده شده میتونه. بناهن تشخیص ما در اینجا چون به صورت
دفعتا نزد مریض پیدا شده در ظرف 2 روز. پروداکتیو کاف، پلوریتیک چست پین، لوکوسیتوسیس، های فیور، consolidation on chest x-ray upper lobe تشخیص دادن typical یا کلاسیکال نمونیا. چیز یعنی استریپ نمونیا در نزد مریض پیدا شده. تداوی از این مریضا میتونین توسط پنیسیلین مریضا را تداوی کنید. میتونین اگر مریض وضعش بسیار خوب باشه ازیترومایسین بدین. اگر مریض شفاهانه بستر شه و وضعش خرابتر باشه از کوینلون استفاده میکنیم. البته مریض تداوی میشه، وضعش فوق العاده خوب میشه، بعد از 24 ساعت تبش کم میشه، دردهای صدریش کم میشه، تاکیپنیاش کم میشه، تاکیکاردیاش کم میشه، لوکوسیتوزش امپروو میکنه، مریض وضعش خوب میشه. بنابراین تشخیصتان تشخیص درست است در این موقع. و اینال از این ما چی آموده، از این چی یاد گرفته؟ یادتان باشه که استرپتوکوکسای که باعث کلاسیکال نمونیا میشه، گرام پازیتیو کوکسای است. اینجا بلغم مریض میبینید، البته این سلاید بعدی است، در بالا نشسته استرپتوکوکال نمونیا. اینجا سلایدش بلغم مریض را نشان میده. این نقطه‌ک های تاریک که بالای یکدیگر نشستن با صورت چین، گرام پازیتیو کوکسای ان چین، این همی عبارت از استرپتوکوکسای میباشد. استرپتوکوکسای معمولا در اپر ایروی، معمولا در گلون، در دندان ها، خصوصا اشخاصی که ابزوسر مراعات نمیکنه اینجا کلونایز میشن، یعنی موجود میباشن و بسیار آسانی میتونن که بریه ها وقتی که تعدادشان زیاد شد بریه ها خود برسانن از طریق گلو و تریکا و از طریق تریکا بریه ها میتونن خود برسانن و باعث نمونیا گرده. خصوصا اشخاصی که سیستم ایمیونیتیشان خوب نباشه و طور مثال کوموربید کاندیشن داشته باشه. two extremities of life، اشخاصی که دو نهایت زندگی، اشخاصی که بسیار سن بلند دارن، اشخاص مسن، نوزادها، اینا ایمیونیتیشان پایین تر می باشه و میتونه حتی استرپتوکوکسای، گرام پازیتیو کوکسای انچین میتونه داخل خون شود، باکتریمیا، مننجایتس و باعث مرگ مریض گرده. سلاید بعدی نشسته بالا پالس، مروارید ها، یعنی کدام مروارید ها شما از این آموختین. در اینجا سلاید استرپتوکوکسای نشان میده. میبینید نقاط سیاه رنگ به صورت زنجیر مانند یکی بالای دیگر نشستن. این همی گرام پازیتیو کوکسای در بلغم مریض در گرام سن به این شکل نشان داده میشه و بسیار آسانی شما ایره در بلغم مریض اگر گرام سن کنین به صورت چین نقاط تاریک بالای یک دیگر شتک عبارت از استرپتوکوکسای می باشه. گفتیم در اپر ایروی، خصوصا اشخاصی که ابزار صدران دارن خود نمیشوین، ابزوسر مراعات نمیکنن، این مقدارش میتونه فوق العاده زیاد شود، باعث تیپیکال و یا کلاسیکال نمونیا میشه، خصوصا در دو نهایت زندگی اشخاص مسن، اطفال نوزاد و همچنان اشخاصی که ایمیونیتیش خوب نباشه. این میتونه باعث انویزیو باکتریال نمونیا شود. معمولا یاد شما باشه تشخیص نمونیا معمولا تشخیص کلینیکی است. وقتی که مریض گفت تب بلند دارم، پروداکتیو کاف، پلوریتیک چست پین، اوسطهای تنفسی، حتی این ضرور نیست که سی بی سی هم بکنین، تشخیص نمونیا است. اما مریضایی که در کلینیک پیش شما میاد و در شفاخانه بستر میشه، کلچر میتونه که صورت بگیره. کلچر مدت کار داره، 2 روز 3 روز کار داره. بهترین تستش عبارت از چیز یورینری اسپسیفیک انتیجن که در ظرف چند ساعت نتیجهش برمیگرده در مقابل استریپ نمونیا نتیجهش میاد. تداویش پنیسیلین یا فوق العاده سنسیتیو است. استریپ نمونیا به مقابل پنیسیلین، بیتا لاکتام، میتونین تتراسیکلین، میتونین ازیترومایسین، میتونین کوینلون استفاده کنین، نتیجه فوق العاده خوب میده. این بود کیس اول. سلاید که دور بتین، سلاید بعدی کیس دوم یک ذره مشکل تر میشه. با کیس دوم لطفا توجه نمایید. اگر در سلاید بعدی را توجه کنین میبینین یک شخص 70 ساله است. در اینجا سن زیاد است. ببینین extremities of life، یعنی اشخاص مسن نمونیا را به شکل شدید تیر میکنند به خاطر که ایمیونیتی اشخاص مسن مثل ایمیونیتی جوانان نیست دیگه. یک مرد 70 ساله نزد شما مراجعه میکنه، امرای رایت ساید پلوریتیک چست پین، دردهای صدری طرف راست. وصف پلوریتیک، سرفه های خشک داره،
تب داره، اما اخیراً قرار اکایه فامیل مریض زکام گذاشتنده. بسیار مهم است که تاریخچه مریض شما به شکل درست بگیره. شما میفهمین که زکام عاملش ویروس است. ویروس طرق اپیتلیل طرق تنفسی را از بین میبره، معوف میکنه. سیلیا، همون مویکایی که در بینی و در طرق تنفسی باید با مقابل میکروب ها مجادله کنه، اونا را اجازه نده، در اینجا از بین میره. باکتریا که در بالا در گلوی ما شما موجود میباشه، به طور مثال استرپتوکوکای که در اونجا کلونایز شده، و بسیار آسانی میتونه که در تریکیا داخل شد، در ریه ها داخل شد و مشکلات ایجاد کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن مریض تب داره، ببینین 100 دیگری فارنهایت، تاکیپنیا، تاکیکاردیا داره. همچنان معاینات فیزیکی در رایت لور زون کانسولیدیشن، اینجا که شما استاتسکوپتون در قسمت پایینی طرف راست یادتون باشه اینجا نوشته است L یعنی لفت، قسمت پایین چه سکسری را نشان داده، L یعنی لفت، اینجا باید R نوشته شده راست. در قسمت پایانی که شما میبینین در اینجا البته توجه کنید در قسمت متوسط کلپ های جراحی متال کلپس هم دیده میشه. یعنی چی؟ یعنی مریض سابقه تورکاتومی هم داشته شده، چه اکسری تاکس، خود اکسری هم همراه شما صحبت میکنه. فراموش نکنین این طرف چپ ریه ها نرمال است، البته این لفت هم دیافراگم به بسیار وضاحت مقبولی دیده شده میتونه. قسمت متوسط قلب است، لفت هم دیافراگم. رایت هم دیافراگم باید در سویه لفت هم دیافراگم و یا کمی بالاتر از رایت هم دیافراگم باشه، اما اینجا فوق العاده بلند است. میبینین رایت هم دیافراگم بسیار بلند شده نظر به لفت هم دیافراگم. همچنان در بالاتر از رایت هم دیافراگم شما انفیلتریت با صورت انترستیشل در اینجا با بسیار وضاحت میبینید. فراموش نکنین که همیشه در پرکتس، در طبابت، شما اول چست اکسری مریض یا اکسری سابق مریض مقایسه نمایید. بیاین که اول چست اکسری مریض، سلاید بعدی شکل اول، وقتی که شما اکسری سابق مریض میبینین که لفت هم دیافراگم و رایت هم دیافراگم کمک رایت هم دیافراگم نظر به لفت هم دیافراگم یک کمک بلندتر است، اما در مریض ما در بسیار زیاد بلند بود. اگر شما متوجه بشین یعنی چی؟ یعنی که در اونموجه یک پاتولوژی موجود است که اکسری به درستی او را نشان نمیده. شما میتونین اولتراساوند کنین، کات اسکن کنین یا لاترال دیکوبیتاز کنین، شاید مایع در داخل جوف پلورا جمع شده باشه که این را به نام پارانمونیک افیوژن یاد میکنن. فراموش نکنین در هر جایی که التهاب صورت میگیره، وازودایلیشن صورت میگیره، کاپیلری لیک صورت میگیره، بنابراین به بسیار آسانی در نمونیا یک مقدار مایعات از طریق اوعیه بیرون میشن و در جوف پلورا جمع میشن که ایره به نام پارانمونیک افیوژن یاد میکنن. البته مریض وضعش خرابتر میشه. سلاید بعدی. 2 روز بعد هنوز هم مریض تب بلند می داشته باشه، اپیرس یعنی نمایش فوق العاده تاکسیک می باشه، مریض عرق میکنه، مریض فوق العاده ضعیف به نظر میخوره، دردهای صدری شدید می داشته باشه، بلغم سرفه بلغمدار می داشته باشه، وضع مریض خوب نمیشه. بناهن در اینجا شما فکر کنین این از امون مریض است که به تداوی رسپانس نکرده، با وجودی که مریض در شفاخانه بوده، تداوی هم شده، به تداوی رسپانس نکرده. دکتر جوان ما نزد مریض چی میکنه؟ چست اکسری مریض دوباره تکرار میکنه. ببینین چست اکسری مریض در اینجا تکرار شد. در چست اکسری مریض اگر شما توجه کنین به طرف ای راست است، اینجا نشسته است L یعنی لفت، لفت نورمال است. به طرف راست اگر شما ببینین لارج پلورال افیوژن پیدا شده، ریه ها را کاملا تیله کرده به یک طرف، یک مقدار زیاد مایع در جوف پلورا که در روز اول بسیار کم بود که دیده نمیشد، در زیر هم دیافراگم بود، حالا کاملا به طرف راست فوق العاده زیاد شده. بنابراین مریضتان پارانمونیک افیوژن و یا کامپلیکیتد پارانمونیک افیوژن پیدا کرده. در این وقت ما چی کردن میتونیم؟ در این وقت
بسیار آسان است. در افغانستان هم این کار میشه. شما میتونین اولتراساوند کنین. وقتی که اولتراساوند بکنین براتون نشان میده به طرف راست پاکت های مایع جمع شده و یا تورسنتیسیس در نزد مریض انجام میدین. بیاین که سلاید بعدی رو ببینیم. البته در سلاید بعدی نشته کرده اولتراساوند ان تورسنتیسیس. امیدوار هستم که دکتر سوای سلاید داشته باشه. شما در اولتراساوند میبینین یک پاکت کلان مایع در اینجا جمع شده، یک پاکت در اینجا جمع شده، یک پاکت در اینجا جمع، یک پاکت در اینجا جمع شده. پاکت های چرک مثل ابسس واره، یک پاکت در اینجا جمع شده، یک پاکت در اینجا، یک پاکت در اینجا، یک پاکت. یعنی مولتیپل پاکت های چرک در داخل جوف پلورا تجمع کرده که آنتی بایوتیک حتی نفوذ کرده نمیتونه. بنابراین این باید درین شود، بیرون کشیده شد. تورسنتیس یعنی چی؟ یعنی یک سوزن داخل میکنین، یک پیچکاری رو میگیرین، پیچکاری های که سایزش بزرگ است در داخل صدر به طرف راست داخل میکنین. وقتی که داخل میبینین که همین مایعی که بیرون میشه پلورال فلوید کلاودی چرکی، بعضی وقتا تو بوی بد میداشته باشه، چرک بیرون میشه، مثل که ابسس است از داخل جوف پلورا. پی اچ در حالت نرمال در درس گذشته خدمت شما اگر یادتان باشه گفتیم 7 پلورال فلوید پی اچش 7.6 است، مثل آب ورز، شفاف آب ورز. پی اچش 7.6، اینجا 7.1 شده. ال دی اچش بسیار بلند است، 2000. وایت بلاد سل در پلورال فلوید 20000. گلوکوز سی، به خاطر که میکروبا گلوکوز مصرف میکنن، گلوکوزش فوق. اینمی تمامش علائم چیست؟ علائم complicated paraneumonic effusion. تداوی از این چیز باید چست تیوب داخل کنین، یک تیوب کلان داخل کنین، چرک بیرون کنین. وقتی که چرک بیرون کردین، اینمی خطای سفیدی که این جوفا را با هم دیگر یکی میکنن، این التصاقات فایبروتیک ادهشن است. التصاقات است که در بین جوف پلوراس پیدا شده. چرکا را که تخلیه کنین، این در بالا اگر شما ببینین، به طرف چپ در بالا اگر ببینین پلوراسکوپی صورت گرفته، سکوپ داخل میکنن، بعد از اینکه چرکات تخلیه شده میبینین این التصاقات فایبروتیک که در جوف پلورا پیدا شده و بسیار وضاحت دیده میشه. یک پاکت اینجا دیگه، پاکت اینجا دیگه، پاکت اینجا دیگه، پاکت. بناهن باید این التصاقات هم از بین برده شود، به خاطر که در بین از این میکروباست. اگر این کشیده نشه، چون آنتی بایوتیک در اینجا نفوذ نمیکنه، دوباره تاسیس میکنه. بناهن شما میتونین فایبرونولیتیک اجنت مثل استرپتوکاینز، مثل تی پی در اینجا توسط انجکشن داخل میکنین. 5 میلی گرم روزانه یا 10 میلی گرم روزانه برای 3 روز چست تیوب. این نسج فایبرین که از کلش از بین میره بیرون. اگر نتیجه نده، جراره میخواین که صدر مریض باز کنه، دست خود در اینجا داخل کنه، امی التصاقات و نسج فایبروتی که شما در اینجا میبینین کلش باید بیرون شود. امیدوار هستم که شما سلایدهای مرا داشته باشین. البته اینجا کت اسکن نشان میده. در شفاخانه ما بسیار آسان است، کت اسکن موجود است، هر مریض کت اسکن میشه. اگر در کت اسکن ببینین این میدیاستینال ویو رو نشان میده، این طرف چپ است، این طرف راست. طرف چپ نرمال است، طرف چپ میبینین کامل. این واسکولار یا ascending aorta، pulmonary artery، descending aorta. اینجا به طرف راست میبینین، ببینین پاکت، یک پاکت چرکی، دیگه پاکت چرکی، دیگه پاکت. این سیاک است، این نرمال، ریه ششای نرمال است که ساندویچ شده. بنابراین در کت اسکن هم شما اینو میبینید. اینمی سپتیشنی برام سپتیشن یاد میشه. می التصاقات برام سپتیشن دیوارهایی است که در داخل جوف پلورا توسط نسج فایبروتیک تشکل کرده و جوفای متعدد چرک در داخل جوف پلورا ساخته. البته این کت اسکن دیگر نشان میده. بالاخره چست تیوب داخل میشه. میبینید اینجا در شاوزات طرف راست یک چست تیوب داخل شده، چست تیوب داخل میشه، فایبرونولیتیک اجنت داخل میشه و بعد از 4-5 روز تمام چرک و التقاط از بین میره، بیرون میشه، دوباره چست اکسری مریض تکرار میشه و از مریض خوب میشه. مرواریت هایی که ما از این درس آموختیم چیست؟ complicated paraneumonic effusion. گفتیم که در نومونیا یک مقدار مایع در جوف پلورا در اطراف نومونیا به صورت نرمال تشکل میکنه.
که به نام پرانمونیک افیوژن میشه. اگر میکروب از صورت نمونیا داخل جوف پلورا نفوذ بکنه، یعنی میکروب اونجا بره، او را چرک میسازه، ابسس میسازه، این میره به نام کامپلیکیت پرانمونیک افیوژن یاد میکنه. معمولا چطور تشخیص میشه؟ یا توسط اولتراساوند و یا توسط کات اسکن. پلورا فوق العاده ضخیم میباشه، ببین پلورا فوق العاده ضخیم میشه. سپتیشن، یعنی سپتیشن است، ادهشن است که برای شما گفتم، امو دیوال های ابسس است. لکولیشن چندین پاکت میباشه. هایدرو ایریک، بعض وقتا سوی مایع و هم در اونجا هوا دیده شده میتونه. اگر تورا سنتز کنین اپیرنسش چرکی میباشه، بوی بد میداشته باشه، گرام استینش مثبت میباشه، پی ایچش کمتر از 7.2، لو گلوکوز و وایت بلاد سل LDH بلند میره، گرام استین و کلچر مثبت میباشه. که از یک تکست بوک گرفته شده. البته بازم خواهش من شما است که موقعی که شما این ویدیو را دوباره خودتان با آستایی ریویو کنین، یک عالم معلومات داره. این از بریتیش توراسیک سوسایتی گرفته شده. بریتیش توراسیک سوسایتی میگه وقتی که مریضا همراه پرانمونیک افیوژن نزد شما مراجعه میکنه، یعنی هر مریضی که همراه نمونیا مراجعه میکنه، شما توجه کنین برای افیوژن ها. وقتی که پرانمونیک، خصوصا در کدام اشخاص؟ در اشخاص مسن، در اشخاص نوزاد، در اشخاصی که کوموربید کاندیشن شده داشته باشند، حتما توجه کنین که امی افیوژنی که در اطراف نمونیا پیدا شده آیا کامپلیکیتد شده، یعنی چرکی شده، یعنی نمونیا در اونجا پیدا. چطور تشخیص میکنین؟ کات اسکن میتونه تشخیص کنه براتون، میتونین اولتراساوند کنین، میتونین توراسنتز کنین، امو ببینین اگر پی ایچش کم شده بود، چرک داشت، گرام استینش مثبت بود، گلوکوزش کم بود، LDH بلند بود، وایت بلاد سلش در مایع پلورا بلند بود، شما باید او را درین کنین. البته چست تیوب داخل میکنین، فایبرونولیتیک اجنت داخل میکنین، TPS سپتوماینی. اگر که کاملا بهبود یافت، تو مریض پایین شد، وضع مریض بهبود یافت، چست اکسری مریض امپروف کرد، خوب. اگر غیر از جراح را میخواین، باید توراکاتومی، ویدیو اسیستد توراکاتومی، یعنی صدر باز میشه، جراح دست خود داخل میکنه، تمام التصاقات پس میکنه. در غیر از اون مریضتان از دست میتیم. سلاید بعدی نشته است کیس نمبر 3. امیدوار هستم دکتر صاحبا سلایدهای مرا داشته باشین. کیس نمبر 3. سلاید بعدی، این کیس از افغانستان بر ما روان کردن، ایره از ولایت او چندی وقت پیش. این اکسری را شما میبینین، امیدوار هستم که شما ببینین. در چست اکسری این طرف راست است، این طرف چپ. طرف چپ کاملا اوپاسیفای شده. فقط انفورمیشنی که برای ما فرستادن، گفتن یک مریض محسن است، کهنسال است، از یک باب طرف به صورت تدریجی سباکوت یا کرونی عسرت‌های تنفسی نزد مریض زیاد شده، تورم اطراف سفلی پیدا شده و سرفه ها در نزد مریض شدت کسب کرده. سوالی است که همراه این مریض چی کنیم؟ البته فراموش نکنین چون به صورت تدریجی نزد مریض پیدا شده، ما معلومات بیشتر ضرورت داریم. آیا مریضتان سیگرت کش است یا نه؟ به طور مثال اشخاص مسن، اشخاصی که سیگرت میکشند، بسیار مساعد هستند به سرطان‌های ریوی، برانکوجنی کارسینوم میتونند، تعب بلند، پلورتیک چست پین، پروداکتیو کاف، نمونیا. معمولا مریضای توبرکلوز او چست اکسریشن ما گفتم پیدا کنین، مقایسه کنین و یادتان باشه که مریضایی که توبرکلوز دارن، عرقهای شبانه، وزن کم کردن، به اشتیایی، در فامیلشان هم یک شخص توبرکلوز موجود میباشه، بالاخره شما میتونید اینجا اولتراساوند و CT اسکن ویت کانتراست انجام بدین که معلومات بیشتر در قسمت برای شما پیدا شود. البته این کانسلتیشن گفتم که از افغانستان بود و این معلومات هم ازشان خواستم که باید در نزد مریض صورت بگیره. برای اینکه موضوع بهتر واضح شود نزد دکتر صاحبا، بیاییم که در کیس 4 بریم که این کیس عین شکل است منتها در امریکا اتفاق افتاده. اگر شما در اینجا توجه کنین، در سلاید بعدی نوشته است یک مرد مسن مثل مریض قبلی ما سابقه هیوی سموکینگ داشته. هیوی سموکینگ یعنی
one pack per day for more than 20 years. کسایی که یک پاکت سیگرت روزانه برای بیش از 20 سال میکشن heavy smoker هستن. در شفاخانه بستر میشن، همراه با increasing shortness of breath, cough, weight loss. استراتهای تنفسیشون زیاد میشه، سرفه ها دارن، گفته نشده، سرفه های خشک، وزن کم کردن، تب داره مریض، از چندین هفته بعید مثل مریض قبلی. همچنان مریض new onset of AFib، در نزد مریض AFib یا atrial fibrillation cardiac arrhythmia هم به صورت آنی پیدا شد. بر مریض انتیبیوتیک دادن، patient has no response with antibiotic با مریض دادن جواب ندادن. مریض 100 فارنهایت، تاکیپنیا، تاکیکاردیا و left side consolidation. وقتی از طرف چپ شما استثکوپ خود میمانین، crackles شنیده میشن، bronchial breath sound شنیده میشن، dullness می داشته باشد، بعض قسمت هایش این علائم consolidation در نزد مریض موجود می باشد. عیناً امو پریزنتیشنی که از افغانستان برای ما آمدن در اینجا شما ببینین در امریکا در شفاخانه نزد ما مراجعه میکنن و چه سکسری مریضی که شما ببینین left side opacification اینجا نشته است، علامه آر ماندگی به صورت چپا ماندن اینجا، ای طرف راست است و ای طرف چپ. در امریکا بسیار آسان است که کت اسکن نزد مریضا صورت بگیره. البته باید کت اسکن همراه با کانترست گرفته شود، به خاطر که قسمت متوسط را که شما میبینین این واسکولار شادوز، اینا رو وقتی که کانترست میتین به رنگ کامل سفید روشن، این پولمونری آرتریز به بسیار وضاحت دیده میشه، باید سفید دیده شود. این اسندینگ اورتاس، این دسندینگ اورتاس. یک سوراخ سیارنگ در اینجا دیده میشه، این ازافگس مریض، این لفت مین برانکایز، این رایت مین برانکا. ریه شش در اینجا به طرف چپ، اینجا نشته است ال یعنی چپ، شش چپ کاملا میبینین کلاپس کرده، انفیلتریت در اینجا موجود بوده. کتسکن اینجا کانترست داده نشده به خاطر که این مریض عدم کفایی رنال داشته، کلیه ها درست کار نمیکرد، دکتر ما جرأت نکرده. مریضا یادتان باشه که کانترست تاثیرات فوق العاده خراب بالای کلیه داره، خصوصا اگه کلیه کار نکنه باعث عدم کفایی کلیوی میشه. کانترست اندیوسد نفروپاتی، ولی خاطر با کانترست داده نشده. اون میدیاستینال ویو بود در اینجا که شما ببینین. سلاید بعدی اینجا نشان میده پرانکیمال ویو، ریه طرف راست، ریه طرف چپ. البته این واسکولار شادو عناصر قلبی است، اینجا ریه ها کامل تکامش کرده، کمک پلورال افیوژن دیده میشه. توجه کنین این نقطه سیاه که میبینین رایت مین برانکای، این لفت مین برانکای. وقتی که در لفت مین برانکای طرف چپ مین کامل مسدود شده، بناهن این مریض ما برانکاسکوپی ضرورت داره. یعنی left airway، left main bronchi بسته شده و لنگ کلاپس کرده. دلیلش چیست؟ باید ما برانکاسکوپی کنیم. سلاید بعدی نوشته است برانکاسکوپی. دکتر سبا سلایدهای ما را داریم؟ بله دکتر صاحب محترم، شما پیش برید. برانکاسکوپی سلاید بعدی نشد برانکاسکوپی. وقتی که ما مریض برانکاسکوپی کردیم این وکال کورد نشان میده، بسیار مقبول. وقتی که لاوسکوپ در قسمت خلف بلعوم داخل میکنیم شما وکال کورد همون حبله ها است که با حرکت میفته و ما شما صحبت میکنیم، آواز تولید میکنن. این وکال کورد نرمال است. از وکال کورد که تیر میشین تریکیا ما تقریبا 8-9 سانتی متر پیشتر کراین آمه. اینی کراین است که ششاره ریه ها را به دو قسمت تقسیم میکنه، رایت مین برانکای در قسمت پایین، لفت مین برانکای به طرف بالا. اگر شما توجه کنین در اینجا یک برآمدگی دیده میشه. یک کمک که پیشتر میبینین متوجه میشین که لفت مین برانکای کاملا بسته شده توسط یک تومور کاملا بسته شده. مریضتان مسن بود، فراموش نکنین.
مریضتان سیگرت کش بود، مریضتان وزن باخته بود، سرفه های دوامدار داشت. بنابراین وقتی که از اینجا بایوپسی گرفته میشه، تشخیص برانکوجنی کارسینما نزد مریض صورت میگیره. ببینید مریض به شکل نمونیا پیشتان میاد، به تداوی جواب نمیگوید، برانکاسکوپی نزد مریض صورت میگیره، اندوبرانکیال لیژن دیده میشه، بایوپسی گرفته میشه، برانکوجنی کارسینما میاد. مروارید هایی را که در این بارا مفتیم، میبینید یک دریجه نشان میده یک توموری به این شکلی که بسیار سرعتی بزرگ میشه، همه چیز معروف میکنه. وقتی که تومور به طرف لفت باشه میتونه که recurrent laryngeal nerve معروف بسازه که این سبب چی میشه؟ سبب هارسنس میشه، آواز مریض تغییر میکنه. سرفه های دوامدار خشک در نزد مریض ها پیدا میشه. فراموش نکنین که در طرف راست سوپیریا وینا کاوا است. اگر طرف راست باشه سوپیریا وینا کاوا را فشار میده، تومور کلان میشه سر سوپیریا وینا کاوا. سوپیریا وینا کاوا obstruction باعث میشه، سر مریض میپونده، چشمای مریض میپونده، موضوعهای مریض میپونده، یعنی اپر اکستریمیتیز تورم نزدش پیدا میشه. البته در عمیق خلف مری موجود میباشه، تومور کلان شده بالای مری فشار میاره، باعث دیسفیجیا میگرده. وقتی که تومور بالای پریکاردیوم، چون قلب در اون منطقه موقعیت داره، بالای قلب فشار میاره، باعث کاردیاک اریتمیا ایفپ میشه. فراموش نکنیم مریض ما اتریال فیبریلیشن پیدا کرده بود، میتونه باعث پریکاردیال افیوژن شود، مایع در جوف پریکاردیوم جمع میشه، حتی باعث کاردیاک تمپونات میگرده. همچنان اگر که C4 یا فرینیک نرو فشار بده، باعث فلج دیافرام میگرده، همی دیافرام میگرده. همچنان در این منطقه در قسمت خلف چین سمپاتیک موجود میباشه. اگر که سمپاتیک سیستم معروف بسازه، باعث هورنر سندروم میشه. هورنر سندروم چیست؟ small pupil انفتالموس پیتوزس و انهیدروزس. این شما در کتابایتان در درسایتان خواندین. تمام از این سوالات امتحانات کسایی که یو سیمیلیر امتحان میتن، این سوالات در اونجا نزدشان میاد. یعنی مریضای شما امرای برانکوجنی کارسینما با این کامپلیکیشن میتونن نزد شما مراجعه کنن که شما باید متوجه باشین. سلاید بعدی، کیس پنجم. سلاید بعدی بازم دور میته. اینجا ببینیم که دکتر سمکنی بسیار مقبول برای شما یک دکتر یاد کرد که در سوالات امتحان نمه قدر میاد، بیشتر از این نمه و شما باید بتونین اون رو تشخیص کنید. اینجا میبینین یک طفل، میبینین یک جوان 15 ساله است، از 3 تا 4 هفته به صورت سب اکیوت، به صورت آنی نیست، به صورت سب اکیوت پرزنت، رایت ساید پلورتیک چست پین، درایگ آف سرفه خشک. فراموش نکنین طفل است، 3 تا 4 هفته، رایت ساید پلورتیک چست پین، درای کاف. همچنان انیمیا، همولیتیک انیمیا، سکین رش. دیکر کار میکنم. متوجه شدین؟ فیزیکال اگزامینیشن، تب 100، رسپیراتوری تاکیپنیا، تاکیکاردیا و همچنان رایت ساید کانسولیدیشن. در این ساسکوپ دارم میبینین کراکل ساوند، اینکریز برید ساوند، برانکل برید ساوند در اینجا شنیده میشه. چست اکسری میبینید در قسمت زون پایانی انفیلتریت داره و در اینجا شما در کات اسکن میبینین انفیلتریت دیده میشه. این تیپیکال نمونیا است. به خاطر چی تیپیکال نمونیا است؟ به خاطر که بسیار آستایی پیدا شده و همچنان درای کاف داره، همچنان اکسترا پولمونری چای جلدی داره، انیمیا داره. این کلاسیک است برای مایکوپلازما نمونیا. برای مایکوپلازما نمونیا فقط در امتحان برای شما یک طفل نشان میده همراه سکین رش و یا ای که نمونیا داره همراه با همولیتیک انیمیا. شما باید بتونین که مایکوپلازما نمونیا را در اونجا انتخاب نمایید. البته در اشخاص مسن هم دیده شده، میتونه خصوصا اشخاص مسنی که با اطفال با تماس باشه. مروارید هایی که ما درباره مایکوپلازما نمونیا یاد گرفتیم چی است؟ اول، بیشتر در اطفال دیده میشه، خصوصا در دیکر کودکستان میگم.
همچنان ایتیپیکال پرزنتیشن داره، یعنی یک تب می داشته به صورت سب اکیوت 2 هفته 3 هفته 4 هفته نزد مریض پیدا میشن. میتونه نزدشان همولیتیک انیمیا، سکن راش، هپاتایتس، بولس مرنگایتس، گوش مریض ها گوش دردیش کار میکنه. وقتی گوش مریض معاینه کنید در تمپنیک بولای خود دیده میشه به این شکل، هموراژیک بولای به نام بولس مرنگایتس یاد میشه. در 25% واقعات اپر لوب هم همیشه که اپر لوب یا قسمت های بالایی ریه ها معوف میشه، توبرکلوز شما در نظر داشته باشید. متاسفانه در گران سنی شما تشخیص کرده نمیتونین، چون اتیپیکال باکتریا یا پاتوژن اتیپیکال سل وال ندارن. وقتی که سل وال نداشت گران سن کار نمیکنه. تشخیص سرولوژی، کلچر بسیار وقت کار داره. سرولوژی IgM انتیبادی به مقابل مایکوپلازما مثبت میشه و بسیار سرعت شما میتونید نور تشخیص کنید. تداویش معمولا اشخاصی که جوان خوب باشن، ایمونیتیشون خوب باشه، خود به خود خوب میشن. در غیر از او اشخاص مسن، اشخاص دیگه باید تداویش شما میتونین از ماکرولایت، از زیترومایسین، کوئنیلون هم در این فوق العاده موثر میباشه. البته اینجا مایکوپلازما از تکست بوک گرفته شده برای شما که خودتان در وقت مساعد برای اینکه دیگه کیسان نمانه شما خودتان گفتیم که سل وال نداره، گرام سندری چیزی نشان نمیده، شکل باسیل ها می داشته باشه، در تمام جهان دیده میشه، بیشتر در اطفال دیده میشه. اشخاصی که در به صورت جمعی زندگی میکنن مثل نرسینگ هوم ها، مثل قشله های عسکری یا بارک های نظامی، کودکستان ها، در جایی که همه یه جمع باشن، اشخاصی که ایمیونو کامپرومایز HIV داشته باشه، هایپوگلومولینیمیا، تشخیص از این مرض معمولا کولد اگلوتینین نزدش مثبت میشه، IgM انتیبادی به مقابل مایکوپلازما مثبت میشه. کلچر معمولا وقت زیاده کار داره، اعراض اتیپیکال می داشته باشه، از طریق انهیلیشن اشخاص مصاب میکنن. تداویش یادتان باشه که تتراسیکلین، اریترومایسین، ازیترومایسین، کوئنیلون همگیش مفید می باشه. سلاید بعدی کیس نمبر 6. سلاید بعدی، البته یک از کابل یکی از دکتر صاحبا برای ما این کت اسکن روان کردن. امیدوار هستم که دکتر صاحبا ببینین که چقدر مشکل عکس کت اسکن میگیرن روان میکنن، بسیار مشکل است. یک خانم جوان است، از چندین ماه به این طرف از سرفه ها و اعراض تنفسی شاکی میشه. از سرفه ها و اعراض تنفسی شاکی از کابل به صورت مزمن، به صورت سبکی چندین ماه کت اسکن در نزد مریض انجام دادن. البته این طرف یادتون باشه راست است، این طرف چپ است. اگر در قسمت های بالایی در این قسمت توجه کنین، upper lobe left side میبینین necrotizing, cavitation, cavitary lesion، سراخ ها دیده میشه. هر وقتی که upper lobe معروف میشه، فراموش نکنین، هر وقتی که upper lobe معروف میشه و در او نکروز و یا کاویتیشن میبینید، سراخ ها رو میبینید، توبرکلوز، توبرکلوز، توبرکلوز. فراموش نکنید در افغانستان توبرکلوز، توبرکلوز. منتها باید از مریض پرسان کنیم که عرقای شبانه داره، وزن کم کرده، هماپتسیس داره، در فامیلش به اشتیایی داره، در فامیلش کسی دیگه هم توبرکلوز بوده. اگر بگوی همین نقاط مثبت باشه، تشخیص توبرکلوز. این موضوع را ما برای دکتر صاحب گفتیم که اینفورمیشن ازش بگیرین، مریضتان در FB ایزولیشن قرار بدین. FB ورکاپ یعنی چی؟ یعنی مریضا باید FB ایزولیشن. فراموش نکنین که FB ایزولیشن یا مریضای توبرکلوز وقتی که شما در ایزولیشن قرار میتین، باید اتاقا هوایش تبدیل شود. هر ساعت اتاق باید که هوایش تبدیل شود. بناهن در افغانستان این مشکل وجود داره، چون ما چندین بار در افغانستان رفتیم در شفاخانه های متعدد. البته ما یک تعداد اشخاص را از وزارت صحت عامه دعوت کردیم. امیدوار هستم دکتر صاحبایی که از وزارت صحت عامه یا ارتباط دارن همراه وزارت صحت عامه افغانستان در این اشتراک کنن در این سمینار، برای اینکه اونا میتونن در بهبود صحت مردم شریف افغانستان اونا کمک کنن و دکتر صاحبایی که میشنون این همراهشان لطفاً شریک کنید. بنابراین در افغانستان ناممکن است به نام هپا فیلترهای مخصوص است که در اتاقهای توبرکلوز گذاشته میشه که ما هیچ چیزا رو در افغانستان نداریم. اما اگر که
در هر شفاخانه اتاقهایی که به بیرون ارتباط داره، یعنی یک کلکین داره یا دو کلکین داره که به خارج به بیرون ارتباط داره، اونو اتاقها را شما میتونید به قسم آیزولیشن برای توبرکلوز استفاده کنین و امو کلکینا را باز بگذارین که از یک کلکین داخل شود و از کلکین دیگر بیرون شود. پیدوم اندکشن من پیشتر خدمت شما عرض کردم. اما با یک تعداد اشخاص فراموش نکنین، اشخاص مسن 80 ساله 70 ساله که نه سرفه کرده میتونن، نه یا تکلیف عقلی می داشته باشن، نه میتونه که امو نقاط را که شما میخواین برشان بگوین که در اندکشن اسپیوتوم کمک کنه، کمک کردن نمیتونه. در این چی کنیم؟ در اون مریضان که صبح از هوا خستن NG تیوب، نیزو گاستریک تیوب داخل کنیم، یک سرنج 20 سی سی را بگیرین، یک مقدار مایع را در داخل معدهش داخل کنین، دوباره سکشن کنین، اون امور به نام early AM stomach contents یاد میکنن، او را به FB بفرستین، تشخیص توبرکلوز براتون میتونه. فراموش نکنید. و دیگه عبارت از انترفرون گاما ریلیزینگ اسید. ما چند روز پیش امروز یکی از دکتر صاحب در داخل افغانستان صحبت کردم، این تست موجود است. این تست را اگر کنین، اگر در نزد مریض مثبت باشه توبرکلوز است. فراموش نکنین امو تست ها انجام شد و دکتر صاحب دوباره به من تلفن کردن که مریضش AFB پازیتیو بود. البته مریض امروز با تداوی توبرکلوز در نزدشون شروع شد. مروارید های را که از این که سلاید بعدی در بالا نشته است کاویتری انفیلتریت. دکتر صاحبا امیدوارم سلاید مرا داشته باشین، در بالا نشته است کاویتری انفیلتریت. فراموش نکنین کاویتو را به خاطر داشته باشین. چرا؟ کاویتری یعنی وقتی که انفیلتریت باشه یک سوراخ در اونجا دیده شود، انفیلتریت یک سوراخ دیده شود به نام کاویتری انفیلتریت. کاویتو سی از کانسر گرفته شده، یعنی در تشخیص تفریطی شما کانسر مخصوصا سکواموس سل کارسینوما. A از ابسیه های لنگ کاویتی می داشته باشند. V واسکولایتس به طور مثال واگنر گرانولوماتوز. I از انفکشن توبرکلوز. در افغانستان توبرکلوز گرام نگاتیو پارازایتس فانگس. T از تروما گرفته شده. O از آلدرز. البته روماتوید ارتریت و سارکویدوسیس هم میتونه کاویتری لیژن داشته باشه. کیس نمبر 7 سلاید بعدی. سلاید بعدی کیس 7. یک مرد 50 ساله، یک مرد افغان از افغانستان مهاجرت میکنه به نیویورک و این تصادفاً در شفاخانه ما مراجعه میکنه. از 3 تا 4 ماه left side pleuritic chest pain می داشته باشه. وقتی که نفس میکشه طرف چپش دردهای شدید برش پیدا میشه. همچنان مریض هماپتیز وقتی که سلفه میکنه خون امرایش بیرون میشه. وزن کم کردن، weight loss، night sweat، وزن و عرقهای شبانه می داشته باشه. از افغانستان هم می باشه. تبش 100 respiratory 18 تاکیپنیا تاکیکاردیا left upper zone consolidation در طرف چپ در بالای که میبینید طرف چپ مریض تقریبا کاملا اوپاسیفای شده. کات اسکن میبینید نیکروسیس نشان میده. کاویتری لیژن، مولتیپل کاویتری لیژن. توبرکلوز. تشخیصتان توبرکلوز. مروارید هایی که درباره توبرکلوز به خاطر داشته باشید به صورت سب اکیوت 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه، 4 ماه، 5 ماه، عرقهای شبانه، وزن کم کردن، بی اشتهایی. از کجا آمده؟ تریپل ای، ایشیا، افریقا، ساوت امریکا. یکی از این افغانستان است. چرا در افغانستان گفتم چندین باری رو تکرار کردیم، فقر تغذی، جنگ‌های داخلی، مردم ها بیشتر نفوذ در یک جا زندگی میکنه، ویتامین دی دفیشنسی تمام از این زمینه را مساعد میکنه برای توبرکلوز. از همین خاطر هر کسی که از افغانستان باید که تست توبرکلوز در نزدش صورت بگیره. خصوصا در امریکا همه افغانا پازیتیو توبرکلوز تست دارن. تست اکسری اپر لوب موف میکنه، قسمت های بالایی ریه ها رو موف میکنه، کاویتیشن می داشته باشه. کانستیتوشنال سیمپتوم یعنی چی؟ عرقهای شبانه، وزن کردن، به اشتهایی، بعضی وقتا هماپتیسیس، سرفه های خشک و دوامدار. تداویش 4 آنتی
TB with vitamin D. 4 anti TB with vitamin D. سلاید بعدی کیس نمبر 8. سلاید بعدی کیس نمبر 8. سلاید بعدی ببینین یک مریض 50 ساله می باشه، سیگرت کش می باشه، نزد شما مراجعه میکنه از 10 روز، یعنی سب اکیوت پریزنتیشن داره، left side pleuritic chest pain, dry cough، اسهالات، mental status changes، hyponatremia، تغییرات حالت شعوری، hyponatremia، elevated liver function test، physical examination، تب بلند 102، تاکیکاردیا، تاکیپنیا و فشار خونش نرمال می باشه. اینمی یک سوال یوسمیلیس، یک سوال بورد آف مدیسن است. ایره باید شما اتیپیکال نومونیا یادتان باشه. اتیپیکال نومونیا به خاطر چی؟ به خاطر که سب اکیوت پرزنت کرده، اکسترا پولمونری سیمتوم داره، سرفای خشکم داره اما اکسترا پولمونری اسهالات داره، تغییرات حالت شعوری داره، کم بودن سدیم در خون، بلند بودن لیور فانکشن تست یا کلش دلالت به چی میکنه؟ به لیژنلا نمونیا. لیژنلا نمونیا کلاسیک است، فوق العاده کلاسیک است. این سلاید بر شما در بورد اگزامینیشن میآید و شما باید اتومات، البته اینجا کات اسکن میبینین بعض قسمت ها اینترستیشال، بعض قسمت ها الویولار اینفیلتریت، طرف چپ و طرف راست هم تا اندازه دری بالا دیده میشه موف شده. بنابراین مریضتان لیژنلا نمونیا داره. لیژنلا دیزیز. اتیپیکال نمونیا در کجا می باشه عامل مرض؟ عامل مرض معمولا در جاهای مرطوب، در تانک های آب، در حوضهای آبوزی، در جایی که یعنی از طریق شاور شما وقتی که شاور میگیرین از تانک آب میتونین وقتی که نفس میکشین لیژنلا که اونجا نشونه ما کرده باشه شما میتونین لیژنلا نمونیا را مصاب شوین. در ایر کندیشن ها در اینجا می باشه و این فوق العاده مهم است. فوق العاده مهم است. چرا؟ وقتی که شما تشخیص لیژنلا نمونیا میکنین و یا تشخیص توبرکلوز میکنین در امریکا قانون است. با مجردی که تشخیص میکنین شما باید که استیت حکومت خبر کنین. در هر شهر که باشه باید که استیت راپور بدین. به خاطر چی؟ به خاطر که استیت میره در خانه امون مریضا، آبشان میبینه که از کدام آب اینا استفاده میکنن، آبشان معاینه میکنن که منتن شده با لیژنلا، همون آب منطقه را معاینه میکنن که اگر با لیژنلا باید دیس انفکشن صورت بگیره، باید آب منایه پاک شود. یا توبرکلوزیس، وقتی که شما استیت راپور میتین توبرکلوز و این مرض باید به استیت راپور داده شود. اگر نتین شما را استیت جریمه میکنن. شما باید حتما قانون شفاخانه است که باید راپور داده شود. بخاطر که استیتما در توبرکلوز میرم فامیل مریض تحریم میکنه، کسایی که تستش مثبت باشه یعنی لی تی بی انفکشن داشته باشه اونا را تداوی میکنن و در لیژنلا تمام منطقه را آبش را چک میکنن. دانستنش فوق العاده مهم است. از این چی آموختیم؟ مطالعات نشان میده در تمام جهان که در حدود 10% کمیونیتی اکواید نمونیا سببش لیژنلا می باشه. با صورت اتیپیکال پریزنتیشن یعنی با صورت آهستگی شروع میکنه، اعراض اکسترا پولمونری مثل CNS و طور مثال مریضتان میتونه که دردهای شدید سر داشته باشه، سیژه، GI اسهالات، دردهای بطنی، ربدومایلیسیس، رینال فیلر می داشته، تمپرچر پولس ریت دیسوسییشن. یادتان باشه وقتی که 1 دیگری سانتیگراد درجه حرارت شما بلند میشه اتوماتیکلی حرکات قلبتان 20 بلند میشه. بازم تکرار میکنم، هر مریضی که درجه حرارتش 1 دیگری سانتیگراد بلند شود از حالت نرمال حرکات قلبش اتوماتیکلی 20 در 1 دقیقه بلند میره. اما در این مرض بسیار دلچسب است، حرکات قلبی بلند نمیشه اما تب بسیار بلند می داشته باشه. چنانچه مریض ما دیدید هایپوناتریمیا می داشته وقتی لیور فانکشن تست کنین معاینات یعنی یک نوع هپاتایتس می ALT بلند می باشه. تشخیص از این وقتی که اگر شما کلچر کنین بسیار وقت کار میکنه. یورینری اسپسیفیک اند ما برای تمام مریضای خود نشته میگه یورینری اسپسیفیک انتیجن فور لیژنلا اند استریپ نمونیا. تداویش کوینلون، ماکرولایت و همچنان ریفامپین در نزدشان سلاید بعدی کیس نمبر 9.
البته یادتان باشه که ما گفتیم که مریضای کیس نم بعدی کیس نو متوجه کنید یک مریض 40 ساله است، در بالا نشسته یک مریض 40 ساله. یادتان باشه که مریضایی که ایمیونیتیش کم می باشه یا ایمیونو کامپرومایز می باشه، بسیار توجه کنین که در نزد از اونا میکروب های یا پتوژن های پیدا میشه که در حالت نرمال شما او را نمیبینید. این مثالش یک مریض 40 ساله است، کرونیک ITP داره، ایدیوپاتیک ترومبوسایتوپنیا پورپورا، یک ایمیون دیزیز. پلیتلت ها در نزد این مریض ها بسیار کم میشه. اینال به خاطر از این ما این مریضا را همراه استروید تداوی میکنیم، چون مریض ایمیون سیستم است. وقتی که شما استروید میتین پلیتلایشون دوباره بلند میشه، حالت نرمال میشه، بسیار خونریزی میداشته باشه این مریضا. اینا سب اکوت پرزنتیشن رسپیراتوری سیستم داره، left side pleuritic chest pain, cough, dry cough, fever میداشته باشه، تاو میداشته، تاکیپنیا، تاکیکاردیا. ببینید من چه خبر شما تقریبا 20 بار تکرار کردم. به مریض آنتی بایوتیک هم دکتر میده، اما مریض جواب نمیگوید. مریض ما را کانسلتیشن میخواد. اگر شما اکسری مریض ببینید، طرف راست نشسته است آر رایت، این طرف راست نرمال می باشه، طرف چپ انفیلتریت می داشته باشه. گفتیم در شفاخانه ما بسیار آسان است، چی میکنن؟ کات اسکن میکنن. کات اسکن میبینید اینجا که میبینید سوپیریور سگمنت اف لفت لور لوب، میبینید یک کاویتری لیژن دیده میشه، یک سوراخ است، یک کاویتیشن بسیار بزرگ در اینجا دیده میشه. بنابراین ما مریض ایمیونیتیش پایین است و همچنان کاویتری لیژن داره، همراه آنتی بایوتیک جواب نمیگویم. ما در نزد مریض چی کردیم؟ در نزد مریض برانکوسکوپی کردیم. وقتی که برانکوسکوپی کنیم اینجا و شما میبینید سلاید بعدی اگر شما دور بدین میبینید برانک، اینجا ووکال کورد نشان میده، بسیار مقبول. وقتی که 10 سانتی متر پیش میرین کاراینا را نشان میده، اوپنینگ اف رایت مین برانکای، اوپنینگ اف لفت مین برانکای. لفت مین برانکای کاملا مسدود شده، امراض انفلامیشن و خونریزی. از اینجا بایوپسی کردیم. وقتی که بایوپسی نتیجهش آمد، ای که شما در اینجا میبینید، این به نام اچنی استین در بایوپسی نشان میدن، هموتاکسیلین هیوزن، که شما باید امرای لابراتوارتون تماس کنید. اونا معمولا این استین میکنن. در اینجا شما یک فنگس میبینید، این یک فنگس است، میبینید 90 درجه زاویه شعبه ها داره، فوق العاده کلاسیک است. این به نام میوکورمایکوسیس یاد میکنن. فوق العاده یک مرض خطرناک است، باعث چی میکنه؟ اویه را موف میکنه. همین شرایینه که یادتان باشه میوکورمایکوز معمولا این فنگس به نام بلک فنگس هم یاد میشه، بیشتر در میوه های گندیده و سبزیجات دیر مانده در اطراف از او همیشه موجود می باشه. گوش کنین که میوه های گندیده را خصوصا برای اشخاصی که ایمیونیتیشون پایین است نتین. اگر ما و شما بخوریم شاید برای ما مشکل نباشه، اما اشخاصی که ایمیونیتیشون معافیتشون پایین است، اگر از سبزیجات دیر مانده و میوه های گندیده استفاده کنه، این فنگس اویه را موف میکنه. اویه را که بند کرد خون به اونها نمیرسه، نکروزس پیدا میشه، کامل اونها میمونه. جلد نکروز میکنن، به نام کوتانوس موکومایکوسیس یاد میکنن، رینو موکومایکوسیس یاد میکنن که وقتی که رینو سربرال هم چشم موف میکنن، بینی را هم، دماغ، پولمنری ششا را موف میکنن، جی آی سیستم، روده ها را موف میکنن و حتی میتونه که در اشخاصی که ایمیونیتیشون بسیار کم باشه تمام عضویت موف کنن. البته این نشان داده، ما برای شما گفتم که تداوی از این چیست؟ تداوی از این جراحی که اونها کامل چون نکروز کرده، کامل گانگرین کرده، اونها باید بیرون شود و امفوترسین بی داده شود. بنابراین این مریض جرار ما خواستیم، اما لفت لوبکتومی کردن، یه چستیوب میبینین ماندن و بر مریض امفوترسین بی دادیم. آهسته آهسته وضع مریض بهتر شده که فالو آبش هست. سلاید بعدی فالو آبش هست. سلاید بعدی مرواریدهای میوکومایکوسیس چیست؟ گفتیم میری به نام بلک فنگس یاد میکنن در اشخاصی که ایمیونیتیشون پایین باشه، در اشخاصی که دیابت کیتو اسیدوز دارن و درست تداوی نمیشن، اشخاصی که لوکیمیا دارن، اشخاص تروما، اشخاصی که از استروید استفاده میکنن.
واسکولار انوالومنت باعث انفارکت میشه. از نقطه نظر سریعیات میتونه باعث رینو سربرال پولمونری کوتانوس جی آی دیسمینیت میکرومایکوز تداویش جراحی و همچنان آمفوتریسین بی می باشه. البته فراموش نکنید در دوران کرونا در هندوستان فوق العاده زیاد شده بود کرونا و اونا از استروید استفاده میکنن، مریضا را خانه روان میکنن، یک تعداد زیادشان استروید ایمیونیتی را پایین میکنه، تی سل ایمیونیتی را پایین میکنه و یک تعداد زیاد مریضایشان همراه با بلک فنگس و یا میکرومایکوسیس حیات خود از دست دادن. در مجلات و اخبار بسیار زیاد نشر شد. سلاید بعدی کیس دهم. البته این بسیار دلچسب است. گفتیم مریضایی که ایمیونیتیشن پایین می باشه لطفاً بسیار توجه کنین برای اینکه هر میکروب، هر پاتوژنی که در حالت نرمال باعث مرض نمیشه در نزد از اینا میتونه باعث امراض کشنده شود. در اینجا میبینین یک مریض 40 ساله است، HIV داره، یعنی مرض ایدز. وقتی که HIV پیشرفت کنه ایدز داره. present 3 to 4 weeks، از 3 تا 4 هفته همراه با dyspnea، dry cough and mild fever، عسرت‌های تنفسی، سرفه‌های خشک و تب خفیف از 3 تا 4 هفته مراجعه میکنه. همچنان مریض اورال تراش داره. وقتی که گلون مریض معاینه میکنین همیشه یادتان باشه که مریض میبینین اینجا یک غشای سفید رنگ در گلوی مریض دیده میشه، این کاندیدیا است. اورال تراش کاندیدیا در اینجا در حالت نرمال ما شما نداریم اورال کاندیدیا. هر وقتی که مریضتان اورال کاندیدیا پیدا کنه توجه کنین به ایمیونیتیش. بناهن مریضتان ایمیون کمپرا. وقتی که معاینات اورال تراش داره، وقتی که معاینات خون مریض تبدیل LDHش فوق العاده بلند، این فوق العاده مهم است. چست اکسری اینترستیشال چنجز کات اسکن میبینین که مثل پولمونری ادیما و نوماتو سل نشان میده. تشخیصش چیست؟ PCP نمونیا. در اینجا GMS استین اگر بلغم مریض بگیرین سپیتوم اندکشن کنین، بلغم مریض توسط GMS از سل گرفته شده. اینا تو نقطه های سیارنگ، سیستای سیارنگ دیده میشه که اینمی نوموسیستس کراین است. نوموسیستس کراینو این دو مریض داده میشه. تداوی از اینا بکتریم و استروید برای 3 هفته میباشه. مروارید هایی که درباره این کیس آموختیم، مریضایی که ایمیونیتیشان پایین میباشه مثل مریضای ایدز، سباکوت پریزنتیشن، ایتیپیکال پریزنت، واسه ایتیپیکال چست اکسری بایلاترال هایلر اینترستیشال انفیلتریت نوماتوسل سوراخ‌ها در این دیده میشه. دیاگنوز سپیوتوم اندکشن GMS استین تداویش بکتریم پلاس استروید. LDH اگر بلند باشه پایین نشه مانعش به تداوی مریضان جواب نمیگوید. پروگنوستیک فاکتور فوق العاده مهم است LDH. سلاید بعدی. این کیس فقط 2 روز پیش برای ما از افغانستان آمده. من این رو میخوایم که شما شریک کنم. دلچسب است. دکتر صاحب برای ما این اکسری را روان کردن و با فکر نمونیا بودن. یک خانم جوان 35 ساله است. سلاید مرا دارین؟ این کیس آخر ما. سلاید مرا دارین دکتر صاحب؟ بله دکتر صاحب. در اینجا شما میبینین این چه اکسری را برای ما روان کردن. یعنی شخص آر یعنی رایت ساید، ای لفت ساید است. یک خانم 35 ساله است از ازدیاد عسرت‌های تنفسی و هماپتسیس. وقتی که سرفه میکنه خون هم عسرت تنفسی داره و هم سرفه های بلغمدار میکنه. این چست اکسری. این چست اکسری بسیار دلچسب است. اگر شما توجه کنید میبینید یک کاردیومگالی. قلب مریض فوق العاده، خانم 35 ساله قلب باید فوق العاده کوچک باشه. قلب ازی فوق العاده بزرگ شده. مریض یک کاردیومگالی داره. اگر این از اینجا تا اینجا بگیرین ضرب 2 کنین از نیم صدر که زیاد میشه. یک کاردیومگالی داره. یک interstitial changes bilateral pre-hilar pre-bronchial coughing. اگر که این اکسریش بهتر گرفته شود شما curly bee line و همچنان pleural effusion هم در نزد مریض میبینید. البته چون خانم است شادوری که اینجا میبینید شادوری میبینید شادوی برست است بالای از یفتیده. بناهن مریضتان لوحی کاردیوجنیک پولمونری ادیما داره. من دوباره برای دکتر صاحب تلفن کردم که مریضتان کاردیوجنیک پولمونری ادیما داره. لطفاً در نزد مریض اکوکاردیوگرام انجام بدین.
البته بخیلم انتیبیوتیک آن شروع کرده بودن و او کار بد نیست. من گفتم اکوکاردیوگرام. وقتی که اکوکاردیوگرام در نزد مریض انجام شد، پس برای من در تلفن گفتن، البته در ولایت افغانستان بود، در تلفن گفتن که مریض pulmonary hypertension, right side chamber dilation, tricuspid insufficiency و mitral insufficiency بنابراین تشخیص شد. یعنی کاردیوجنیک پولمونری اودیما. فراموش نکنین که در افغانستان متاسفانه روماتیک فیور فوق‌العاده شیوع داره. نه تنها افغانستان، تمام ممالک جهان سوم اینا روماتیک فیور دارن و اکثرا اگر که توجه صورت نگیره، روماتیک فیور عاملش گروپ A استرپتوکوکسی است. معمولا در اطفال دیده شده و باعث گلودردی و تب میگرده، اما بعضی وقتا میتونه که رشح‌های جلدی باعث ارترایتس، التهابات مفصلی و حتی mitral involvement، دسامه قلب، mitral valve موف بسازه، خصوصا اگر زود تداوی نگرده. یکی از استادای بزرگوار ما که خداوند اونا را مغفرت کنه، وقتی که ما در افغانستان بودیم تقریبا در حدود 40 سال یا 45 سال قبل، پوهان صمدعلی حکمت، اونا همیشه میگفتن روماتیک فیور مفاصل میلیسه، قلب میگزه. وقتی که دسامه مایترال معوف میگرده، یعنی ای که استرپتوکوکسی گروپ A mitral valve میگزه، باعث mitral stenosis میشه. پس اونا که پیشرفت کنه به نام ملدی mitral یاد میشه، هم عدم کفایه و هم تضایق mitral دیده میشه. تشخیصش اگر شما ASO تایت را در نزد مریض انجام بدین و معمولا مثبت میباشه، های ESO، و باید که مریض ها هر چی زودتر در امون موقعی که تشخیص میشن، در روزهای اول، یعنی وقتی که گلودردی پیدا میشه در نزد اطفال شما، لطفاً کسایی که در افغانستان است، دکتر صاحبای جوان، با روماتیک فیور توجه. در امریکا قطعاً مایترال استینوز دیده نمیشه. مایترال استینوز که میآید در امریکا، یگان کیسش که میآید همگیش از جهان سوم، ایشیا، آفریقا، از اینجا میآید. به خاطر که اونا یه توجه نمیکنن، طفلشان گلودردی میده باشه، جاندردی میده باشه، مفاصلشان درد میکنه، تشخیص نمیشه، تداوی نمیشه و مایترال استینوز. پس آنها مایترال استینوز حتی باعث مایترال انسوفیشنسی و ملد مایترال، مریضا باید حمل نگیرن. البته من بر دکتر صاحب گفتم که چون پولمونری هایپرتنشن داره، خانم جوان است، باید عامله نشه و فعلا تداویش همراه وازودایلیتر، دیجاکسین و نایتریت شروع کنید. خوشبختانه در ظرف 2 روز ششای مریض پاک شد، وضع مریض بهتر شد. بعد از ایس اینیبیتر و بیتا بلاکر دکتر صاحب برای من حوال روان کردن که از افغانستان که ما میتونیم بیتا بلاکر و ایس اینیبیتر، بیتا بلاکر و کلسیم بلاکر، معمولا مریضی که پولمونری ادیما داشته باشه باید استفاده نکنین. وقتی که وضع مریض خوبتر میشه، بله میتونین استفاده کنین. اما تداوی اصلی این مریض باید که بعد از اینکه وضع میشه استیبل میشه، باید که mitral valve replacement نزد مریض صورت بگیره که متاسفانه در افغانستان فکر میکنم نمیشه. میتونه که در پاکستان و هندوستان خانم جوان 35 ساله است، باید که تداویش به شکل درست صورت بگیره. در اخیر از تمام بزرگوارا، استادای بزرگوار، کارکنان محترم دانشگاه آنلاین، یک جهان سپاس میکنم. همیشه آرزو دارم که در اخیر یکی از استادای بزرگوار خود خدمت شما معرفی کنم که این عبارت از پوهان صاحب پروفسور محمد ولی اسیم هستند که اینا اولین جراحی بودن که مایترال استینوز در افغانستان عملیات کردن و من شاگردشان هستم. افتخار شاگردیشان در شفاخانه علی آباد داشتم، در زیر دستشان کار کردیم
هنوز هم زنده هستند، در ویرجینیای امریکا کار میکردن. از ما که پیشتر مسافرت های زیاد در داخل افغانستان داشتن. بزرگای طبابت افغانستان شاگرد این هستند، اینا را میشناسن. همگی با خداوند عمر طولانی، صحت کامل نصیبشان کنه. افتخار بزرگ افغان هستند، اینا هستند قهرمان اصیل افغانستان. ما اینا را در اون جمله میشناسم. دکتر صاحبایی که میخواین سوالات خود، کیسای خود برای من روان کنن، mbobri@yahoo.com، واتساپ ما +1218737418. همیشه همراه ما بر تماس باشین. ما در خدمتتان هستم. از اشتراک هر یک شما یک جهان سپاس. امیدوار هستم که ما تانسته باشم ضروریات و نقاطی که دکتر صاحبا علاقمند هستن جواب گفته باشم. شما یک جان د دغه ګټور پریزنټیشن لپاره له قدرمن پروفیسور ډاکټر صاحب محمد اکرم بابري څخه ډیره مننه کوو او په دې برخه کې لرای صاحب او لرای صاحب پروفیسور سالنګي څخه غواړو چې خپل ارزښتناکه وینا له موږ سره شریک وکړي. مهرباني وکړئ رئیس صاحب. تشکر بزرگوار. هرچند که ما دوجندان نیستم و صحبت نمیکنم، حق متشکری و شامدید است رئیس صاحب چند کنه ادا ساختن، اما باز هم لازم دیدم که از بابری صاحب تشکر داشته باشم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و حرمت احترام دارم خدمت بابری صاحب بزرگوار، طبیب دلسوز، دانشمند دقت و برکت جامعه علمی و طبابت افغانستان، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، اعضای هیئت اداری دانشگاه، رؤسای محترم دانشکده ها و مدیر صاحبان، عاملین محترم دیپارتمنت و دانشجویان عزیز. همچنان یک سلام ویژه هم دارم خدمت تمامی دکتر صاحبان عزیزی که امروز ما افتخار میزبانی از اونا را در این ویبینار بسیار زیاد پربار داریم. دکتر صاحب بابری بزرگوار بسیار زیاد تشکر. با شما سر تعظیم. واقعا ممنون و سپاسگزارتان از اینکه هر باری که ما از آدرس دختران و زنان افغانستان به خاطر ارائه سیبیلار بالای شما صدا زدیم رد نکردیم و ما ممنون شما هستیم. با این انرژی را که شما دارین و با این ارائه را که واقعا یک جوان نمیتونه که با یک نفس چنین ویبینار را مثل شما و پیوسته تقریبا بیشتر از 2 ساعت شد ارائه کنه. واقعا ممنونتان. خداوند براتان در طول عمرتان، در علمتان و در هر چی که براتان ارزش داره برکت بیشتر نصیب کنه. شما میفهمین که می لحظه ما دیده روان بودم از اول ویبینار تا به حالا در 2 قسمت ویبینار شما را تماشا داشتم، کنترل داشتم. من از طریق گوگل میتم، از طریق یوتیوب بالاتر از 1000 دانشجوی ما از طریق گوگل میت به شکل زنده شما را میدیدن. همچنان بیشتر از 300 تا 400 محصل ما از طریق لایف یوتیوب شما را بیننده بودن و با شوق و علاقه خاصی ویبینار شما را دیدن و میبینن. وقتی که ما پوستر شما را نشر میکنیم دخترها صف میبندن و خصوصا دخترای جوانی که طبیب هستن و در حال طبیب شدن هستن یا که چی وقتی ویبینار انتظار میکشن که برگزار شود. شما باید داشته باشین که امروز ما پیامایی را دریافت کردم که حتی کسانی که روز جمعه از باد با مهمانی بودن اما به خاطر از اینکه از این ویبینار ارزشمند شما مستفید شوند اما مهمانی و عروسی رفتن هم نرفتن و آمدن که پای صحبت‌های شما بشنوند. این کلانترین ارزشی است. واقعا ممنون شما. ما از تمام دانشمندان افغانستان، خصوصا از جامعه طبابت افغانستان، از دکتر صاحبانی که از این طریق صدای ما را میشنوه، خواهش ما همین هست که بین همه دست به دست هم بودیم. همچون پروفیسور بابری در خدمت دختران افغانستان و در خدمت جامعه طبی افغانستان در بدترین شرایطی که ممکن است از این که در دیگر شرایط بدتر با وقوع بپیونده یا هم نباشه باشیم. جامعه افغانستان به شما نیاز داره. او مریض مظلوم و مسکین بیچاره که دیگه هیچ کسی را نداره و دیگر هیچ طبیبی نیست که بالای از او بره و او را معاینه کنه و یا هم مسائل صحی از او با خبری بگیره، چون بنا به موضوعی که مشکلاتی که هست
نیاز داره و اونا چشم امیدشان شما هستین. بابوری صاحب، افتخار بر شماست. این موضوع را میخوایم به اطلاع شما برسانیم که همین لحظه ما شما صحبت میکنیم، خصوصا در یک سال پسین ده ها دختری که اینجا در حال دکتر شدن هستند یا در سمسترهای 11 و 12 ما قرار دارن، فعلا در شفاخانه‌های افغانستان، در معتبرترین شفاخانه‌های افغانستان همکار دکتر صاحب عزیز ما هستند. درست است که اینا هنوز دکتر نشدن، هرچند که شوقی هر کدامش پسوند دکتر با خود داره، اما بنا به اینکه نیازمند از جامعه افغانستان و نیازمند از جامعه طبی افغانستان امین اکنون مراکز صحی از اینا استفاده میکنه و بهره برداری میکنه و اینا هم با تعهدی که دارن، با علمی را که میآموزن تلاش میکنن که تا در قدم های شما بزرگواران و دکتر صاحبان در جای قدم هایتان قدم بگذارن و از اندوخته و علمتان مستفید شوند و تا که بتانن مصدر خدمت شوند. دانشجویان عزیز، متوجه بودین دکتر صاحب بابوری در تمام با چقدر با شیما و انرژی که ویبینار رو تشریح کرد، در آخر آمد چی کار کرد؟ در آخر آمد از استاد خودش یاد کرد، گفتی در هر سلسله ویبینار ما ای از ما قانون ماست که باید یادی از استاد خود کنم. شاید دکتر صاحب بابوری در حال درس خوانده باشه که وقت مکلفیت بود یک استاد در بدل حق ذمه باید تدریس کنه، وقت پدر کسی مالیه میداد تا دکتر ماش بگیره، استاد ماش بگیره و حقوق بگیره و امتیاز بگیره و بیاد تدریس کنه. اما استادان شما امین اکنون در حال به شما تدریس میکنن که هیچ گونه امتیازی ندارن به شمول بابوری صاحب بزرگوار و از خود هزینه میکنن در خدمت شما هستن. هیچ وقت یادتان نره از هر استاده که نه تنها از بابوری صاحب، هر کسی که یک کلمه ازشان یاد گرفتین، یادتان نره که هیچ وقت فراموش نکنین، یاد خاطر از استادتان داشته باشین. پاس این همه زحمات، ایثار و فداکاریایی را که هر استاد ما در خانه خانه افغانستان در بدترین شرایط چراغ روشن کرده، این پاس داشته باشین و این کار را هیچ وقت فراموش نکنین. اگر شما روزی از استادتان یاد نکردین، مسئول هم در برابر خدا، هم در برابر ملت و هم در برابر علمی نعمتی هستیم که امروز با ایثار و فداکاری استادای روتان برای شما عرضه شده. تشکر میکنم از شما هم که با تمام شور و اشتیاق آمدین جای شدین پای صحبت های دکتر صاحب بابوری نشستین. کسانی که دیدن صنفیایتان مطمئنا از 17,000 تا 20,000 دانشجویی که ما داریم همه نتانستن بنا به مو لیمیت شدن حتی فناوری با شوری که شما ایجاد کردین، با تلاش از ایره که دارین همایتان جوین شوین، او گنجایش ظرفیت نداره. در یوتیوب دانشگاه این همه ارزش ها با عنوان گنجینه ذخیره شده است و میتونین شما برای صنفیایتان لینک روان کنین و اونا هم مستفید شوند و بسیار زیاد مهم است. اصلا رشته ما تخصص ما تبابت نیست، اما از صحبت ها و از سلایت هایی را که جناب پروفسور بابوری داشتن به گونه برداشت کردن، شاید یک کورس مکمل برای شما در 2 ساعت تشریح کردن و نقاط بسیار زیاد اساس رویش رفتن و نیاز است که هم میره ببینین و هم معلومات بیشترتان در این مورد بیشتر کنین و دکتر صاحب هم پروفسور صاحب راههای که وصل شوین برای در اختیار شما گذاشته و میتونیم که از او سوال هم و پرسش هم داشته باشید. در آخر پروفسور صاحب بزرگوار به عنوان یک کسی که باید پرسش هم کنه وارد شدیم، میخوایم که این هم بفهمم واقعا کیسی را که شما به خاطر بحث یا هم موضوعی را که به خاطر بحث امروز انتخاب کرده بودین در مجموع یک مشکل جهانی هست و ما از این واقف هستیم، اما متاسفانه مثل هر مشکلی دیگه این مشکل در افغانستان بسیار زیاد داغ هست و بدبختانه که قربانی بیشتر از این کودکان بین 1 تا 5 سال است. ما اخبار را مطالعه کردم که 1/5% از کودکانی که زیر 5 سال هستند قربانی از اینمی کسی به نام سینه بغل هستند که پونومیا شما چیز تخصصیش میگین. من میخوایم بفهمم که چرا این کیس در افغانستان و خصوصا در مناطق محروم بیشتر هست. آیا تغذیه کودک هم نقش در این وقایع در این امراض داره یا نداره؟ یک مورد دومی که یک چیزی که مغالطه میشه خصوصا بین مردم عوام و ما اشتباه میشه
و من هم تا هنوز به می پای نبرده بودم ویس بود که سرماخوردگی یا هم ریزش که به شکل عامیانه ما برش میگیم گاهی وقت خلط میکنن با کیس سینه و بغل. یا کسی که ببینیشون باره میگه که سینه و بغل است. در خانواده در فامیلای ما دیدیم. آیا اینا با هم ربط دارن یا از هم متفاوت هستن؟ سرماخوردگی چیز دیگه هست و یا چیز هست که نه سینه و بغل چیز دیگه هست و چقدر تغذیه کودک میتونه نقش اساسی رو در این موضوع داشته باشه و وقایع کنه کودک در مقابل از این مقامات وجودش بلند داره. یک بار دیگر ممنون و سپاسگزار همه‌تان. تشکر و بازم تشکر از شما پروفسور سید بزرگوار. اولتر از همه محترم سالنگی صاحب، شما افتخار بزرگ وطن ما هستین. ما بارها در همه جای یاد کردیم این یک افتخار فوق العاده بزرگ است که در یک شرایط فوق العاده مشکل شما دست خواهران ما را گرفتین. فراموش نکنین که خواهران ما به نهایت مهم هستند و خصوصا در افغانستان ما یقین کامل دارم که اکثریت نفوس افغانستان جوانان مخصوصا خانم تشکیل میدن، به خاطر که مردم زیاد در جنگ ها شهید شدن و شما ایره میفهمین. بناهن اونا فعلا محروم هستن و این بسیار برای ما دردناک است و ما در هر سلایدی که دکترای جوان معرفی میکنم، یکی دکتر صاحبای موفق افغان از افغانستان برای ما تماس میگیرن و موفقیت های خود نوشته میکنن. ما همیشه از مقامات محترم حکومت موجوده افغانستان خواهش کردیم که هر چیز زودتر و بیشتر باید در این زمینه باید فعالیت کنن و خواهران ما را در ساحه‌های مختلف اجازه بدن و تشویق کنن تا بیشتر از مردا کرده که اونا بتونن برای جامعه ما خدمت کنن. در اکثریت هستن. مادر فوق العاده مهم است. مادر با دانش اطفال صحتمند و با دانش تربیت میکنن. به یه جای شک نیست. من از این منظور از شما و از تیم شما به نهایت شما فراموش نکنین این به تاریخ نوشته شده و نوشته میشه. شاید یک تعداد مردم میره کم بگیرن، اما به نظر من به نهایت مهم است و من شما تشکر میکنم که این زمینه رو برای ما مساعد میسازین. برای دیگه دکتر صاحب، برای دیگه افغانای ما، برای دیگه کادرای علمی که در خدمت خواهران ما باشن. این ما هر جای گفتیم، بازم میگم در آینده میره ما تا که زنده باشم میره یاد خواهد کردم. بیاین در قسمت اطفال ما گفتم که وقتی که ایمیونیتی ما درست نباشه و ما بیشتر معرض به نمونیا میشیم و احتمالات کامپلیکیشن و اختلالات و وفیات نمونیا در اونجا بیشتر میباشه. اگر شما به صورت عموم ایمیونیتی یا سیستم معافیت مطالعه کنین، در اطفال وقتی که طفل تولد میشه ایمیونیتی خود یک اندازه از مادر میگیره تا 6 ماه. اما اونطور یک ایمیونیتی که یک شخص کایل داره اطفال نداره. و می شکل وقتی که شما به سن 80-70 میرسین ایمیونیتی فعالیت درست انجام نمیده. به طور مثال اگر یک جوان 25 ساله را بگوییم که بدو به بسیار سرعت میده و یک شخص 75 ساله مثل ما را بگوییم که بدو ما شاید راه بگردم. ایمیونیتی هم به می شکل در اشخاص مسن و دو نهایت زندگی تو extremities of life کم می باشه. بناهن نوزادها و همچنان اشخاص مسن به این مرض مدهش فوق العاده مساعد هستند، اختلالات بلند دارند. و دوم مسئله تغذیه فوق العاده مهمه در سیستم ایمیونیتی. ما قرار معلوماتی که ما دارم و ما خواهش میکنم از دکتر صاحبایی که داخل افغانستان هستند که اینا خودشان در شفاخانه های خود ببینن که چقدر مردم ویتامین دی دفیشنسی دارن. ویتامین دی ما چندین باری را تکرار کردیم، بازم تکرار میکنم، در ایمیون سیستم رول فوق العاده عمده را بازی میکنه. همین ماکروفاژ های که دکتر صاحب سمکنی یاد کردن بدون ویتامین دی فعالیت کردن نمیتونن. ویتامین دی از طریق جلد با کمک شعاع آفتاب 80% ساخته میشه. باز تکرار میکنم، ویتامین دی عضویت ما در جلد با کمک شعاع آفتاب 80% ساخته میشه. 20% از طریق مواد غذایی مثل تخم، شیر، لبنیات. اینال مردم ما غریب هستن در سلست تخم و شیر و این پایی که هر روز بیرن نیستن و
البته مسائل فرهنگی هم است محترم سالنگی صاحب. ما شما مردا رو ببینین حجاب میکنن، خدا پوشاندن. من نمیگم که بد است، هیچ وقت ما نگفتیم که بد است، اما این کلچر ما و شماست، هم از نقطه نظر دین هم از نقطه نظر بنا. ما میشه در جهان غرب که هستن همه مردم به بیچ میرن، کالای خود بیرون میکنن و در آفتاب استراحت میکنن تا که ویتامین دی بگیرن. بناهن 60% و تا بیشتر از او در افغانستان، ما اینجا افغانای ما که من از خودم ویتامین دی لیول خود ما 18 بود، از خانم ما 15 بود. ما هم شیر میخوریم، هم تخم است، هم هر چیز، زندگی خوب داریم. ما هم دکتر است، خانم ما ویتامین دی دفیشنسی داشتیم. هم افغانایی که پیش من اومدن میگم لطفا ویتامین دی تان چک کنین. که چک میکنن پایین است. و چرا این مهم است باید چک کنین؟ به خاطر از اینکه در بازار و بسیار ارزانی ویتامین دی پیدا میشه و شما میتونین که ویتامین دی لیول خود بلندتر نگاه کنین که دفیشنسی نداشته باشین. بنابراین کسایی که ویتامین دی دفیشنسی دارن و دیگه سوی تغذیه هم در افغانستان فوق العاده زیاد است، زمینه را مساعد میسازه برای انتانات طرق تنفسی. سوم دیگه درباره زکام، وایرال انفکشن، و وقتی که ما زکام بر ما پیدا میشه معمولا اپر ایروی را معوف میکنه و خصوصا اپیتیلیال سیستم و سیلیری سیستم که ما در درس‌های گذشته در سیستم معافیت گفتیم، اینا وظیفه‌شان نیست که وقتی که پاتوژن و یا میکروب اول داخل میشه از طریق موهایی که در داخل بینی ما و شما موجود است و تصفیه میشن. بعدها وقتی که پیشتر میره سیستم لمفاتیک که در خود بلون ما و شما موجود باشه، میکروب ها و پاتوژن اجازه نمیده. سوم دیگه وقتی که در داخل طرق تریکیا یا طرق تنفسی میشه، امی سیلیاها فعالیت میکنن، از فعالیتشون از پایین به طرف بالا در حرکت هست، یعنی افرازات و پاتوژن بیرون میکنن. از اون خاطر صبحانه که شما میخورین است و بعضی وقتا سرفه میکنین و مقدار بالا هم بیرون میشن، همیشه در فعالیت است. بنابراین اشخاصی که سیگرت میکشن، اشخاصی که در محیط فوق العاده پلوشن، در محیطی که محیط پاک نمی باشه زندگی میکنن، اشخاصی که در اجتماع زندگی میکنن و تماس یکدیگر زیاد میباشن، وایرال انفکشن به بسیار سرعت از یک شخص به شخص، یک نه عضو فامیل که معروف میشه، تمام اعضای فامیل بزرگ میره در محیط کار، چون مردم متعاقب جنگ‌های طولانی داخلی همگی در اجتماع زندگی میکنن، یکی به دیگه انتقال میکنن. بنابراین تمامش به صورت مجموع زمینه را مساعد میسازه برای انتانات و باعث مرگ‌ومیر و وفیات فوق العاده بلند میشه. بازم تشکر میکنم، امیدوارم من تونسته باشم اما نقاط یک چیز دلچسب دیگر ما براتون بگویم. چند سال پیش ما یک چیز ریویو میکردم، یک مجله را ریویو میکردم، اونا نشان میداد وفیات به ارتباط ایر پولوشن، وفیات یک مملکت به ارتباط ایر پولوشن. شما باور کنین افغانستان اول بود، از افریقا که در افغانستان بلند بود، بعد از او باز ممالک دیگه، یعنی وفیات مردم افغانستان پلوشن فوق العاده. شما کوههای بزرگ که در 4 طرف کابل موجود است اوار اجازه نمیده که تخلیه شود و شما میفهمین که مواد احتراقی که برای گرم کردن خانه استفاده میکنن، تایرهای موتر و دیگر رو میسوختن در داخل کابل. بنابراین این مشکلات فوق العاده خصوصا در دوران جنگ‌های داخلی در همه ممالک و فعلا در داخل افغانستان موجود است. امیدوار هستم که در آینده ما شما بتونیم که تراکم نفوس از داخل شهرهای بزرگ دوباره بر قریجات اینا دوباره انتقال کنن و این مشکلات کمتر شود. و تشکر از سوال شما. امیدوار هستم که دکتر صاحبایی در همراه مقامات محترم وزارت صحت عامه شریک بسازن و اونا در این قسمت توجه کنن. یک جان سپاس. تشکر میکنم دکتر صاحب محترم از شما. یک بار دیگر من هم به نیابت خود از شما تشکر میکنم و از خداوند میخوایم که به شما اجر تمام زحماتتان را نصیب بگردانم در برابر هر لفظی که شما به دختران انتقال میدین و میآموزانین. خداوند به شما اجر بیش از حد و عظیم نصیب بگردانه. دکتر صاحب محترم میپردازیم به قسمت سوالات. از دوستان سوالات را میگیریم. فقط از شما یک سوال داشتم، آیا چند سوال را یک جا بگیرم و یا هم انفرادی جواب میدین؟ 2-3 سوال اگه بگیرین، ولی که بالا تکراری می باشه.
درست است، حتما متوجه می باشم. پیش از اینکه من نام ها را به خوانش بگیرم، از شما خواهش میکنم اگر سوالی دارین دست خود را بالا بکنین. چند مورد را مد نظر داشته باشین. اولا اینکه خود را کوتاه معرفی بکنین، بعدا متوجه باشین که برنامه ما از طریق یوتیوب زنده در حال پخش هست. کوتاه خود را معرفی بکنین و سوالتان را مرتبط به موضوع برنامه پرسان بکنین. یک موضوع دیگه که بسیار مهم هست، اگر دیدین سوالتان تکراری هست و قبلا توسط استاد محترم جواب برش داده شده، باز دست خود را پایین بکنین که وقت به همگی برسه. من حالا از روی لیست نام ها را میخوانم. نوبت اول را واگذار میکنم به بانو صبریه یا صبریه حلیمی. بفرمایید. بانو حلیمی، صدای مرا دارین؟ بله، سلام علیکم خدمت شما و دکتر بزرگ. بله سلام علیکم، شب شما بخیر. تشکر میکنم. دستتان بالا هست، فکر کنم سوال دارین، بفرمایید. بله، گفتم از دکتر صاحب یک سوال داشتم. دکتر صاحب، امی عصبانیت یک دفعی که برای ما پیش میشه یا برای اشخاص دیدم نرمال شیشته، نرمال هیچ مشکل نه، یک دفعی خب فکر کنم اینترنت چون مشکل داره. میریم به سراغ دوست بعدی ما، بانو بهشت شیرزای. بفرمایید. لطفا سوالاتتون رو مرتبط با موضوع برنامه سوال بکنید. سلام، وقت بخیر. بهشتر شیرزه هستم، محصل سمستر دوم دانشکده ژورنالیسم. اولتر از همه تشکر از دکتر صاحب محترم بابت وبینار خیلی عالیشان. سوالی که داشتم دکتر صاحب، من همیشه وقت سلفی دوامدار دارم، البته از طرف صبح که کلن زیاد است. من هر چی که دوا میگیرم، رفتم معاینات کردم، گفتن تبرکلوز نباشی، ششیای مکس گرفتم، گفتن اندک چرک است، دوباره دوا استفاده کردم، گفتن دیگه این نقطه بس است. اما سلفی من هیچ یعنی استاپ نشده. دکتر صاحب خواستم امیر از شما پرسان کنم که چطور میتونم تشکر میکنم. من باز هم تاکید میکنم که سوالتان را تخصصی تر و مربوط به برنامه پرسان بکنین. امیدوارم که سوال شما را دکتر صاحب گرفته باشن و اگر مایل بودن حتما جواب میتن. سوال بعدی را میپرسم از ببخشید نوبت بعدی رو واگذار میکنم به خواهر ما هوا حبیبی. بفرمایید شما. سلام درود خدمت شما، شبتان بخیر. سلام خدمت پروفسور صاحب محترم و رئیس صاحب گرامی و تمام کسانی که در وبینار حضور دارن. سوالم از دکتر صاحب بود که نقش مقاومت آنتیبیوتیکی در شکست درمان نمونیا چقدر مهم است؟ تشکر از شما. تشکر میکنم. دکتر صاحب محترم بفرمایید شما. اولی که از خواهرای عزیز خود یک جان سپاس میکنم که سوالات مطرح کردن. محترمه علیمی صاحب، من نمیفهم گفتن مشکلات عصبی، فکر میکنم بهتر است که همراه یکی از دکتر صاحبایی که در این زمینه کار میکنن در زمینه عصبی اونا تماس بگیرین. دیگه خواهر ما شیرزه گفتن که اونا سرفه داشتن. البته سرفه معمولا به دو کلاس تقسیم میشه، یکی سرفه هایی که ابنورمال چست اکسری می داشته باشه و یکی نورمال چست اکسری. شما که سرفه میکنین، من یقین کامل دارم که در شفاخانه مراجعه کردین، چست اکسری کردن، چست اکسری شما نورمال بوده. نقطه دوم، آیا ای که شما کدام ادویه را استفاده میکنین که بعض ادویه میدانن که سبب سرفه های دوامدار شود. سومی که مسئله آلرژی است، آیا کدام حساسیت یا آلرژی به مقابل چیزی دارین یا ندارین. خود یک نوع ازماست که به نام کاف وریانت ازما یاد میشه که معمولا مریضا به صورت دوامدار سرفه می داشته باشند که اسپیرومتری در نزد یکی از دکتر صاحبا در هر نقطه که هستین در افغانستان انجام شده میتونه و او میتونه که او ازما را تشخیص کنه و میتونین که از برانکودایلیتر استفاده کنیم ببینید اگر تاثیر برانکودایلیتر سرفه شما را کم کرده یا انهیلر اگر سرفه شما را کم کرده. و دوم دیگه ما یک سمینار دادیم درباره سرفه در امی لینک است که
ما خدمت شما برنگ صف نشان دادم. اگر در او توجه کنین به صورت بسیار مشرک صرفه چی است، چطور تشخیص میشه و کدام اسباب میتونه سبب شود در اونجا ذکر شده. دیگه ما حبیبی سوال کردن درباره مقاومت آنتی بیوتیکا. فوق العاده سوال مهم است. یادتان باشه وقتی که شما به پیش دکتر میرین و براتون آنتی بیوتیک میتن، ما از تمام پروفشنال طبی خواهش میکنم که بسیار محتاط باشن در تجویز آنتی بیوتیک ها، به خاطر از اینکه اگر آنتی بیوتیک به صورت دوامدار و بیشتر از یا بدون نیاز به آنتی بیوتیک از استفاده میشه، باعث مقاومت به مقابل آنتی بیوتیک میشه و در آینده شاید مریضان نتونن که اگر به آنتی بیوتیک ضرورت هم داشته باشن، وقتی که آنتی بیوتیک میگیرن مؤثر واقع نمیشه. خصوصا بسیاری مردمایی که زکام دارن، معمولا سبب زکام ویروس است، باکتریا نیست. باید دکتر صاحب مثلا یک نفر پیش ما میگه من سلفه میکنم، یا یک نفر میگه آب بینی میره، دادن آنتی بیوتیک توسط دکتر صاحب کار درست نیست، به خاطر از اینکه اکثریت زکام سببش ویروس می باشه و استفاده از آنتی بیوتیک ها به صورت بدون کدام پرسان این میتونه باعث مشکلات زیاده در آینده برای جامعه و برای مردم شریف افغانستان گردد. تشکر. سوال بعدی. تشکر میکنم دکتر صاحب محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از محترم برکت الله محمدی. بفرمایید شما سوال خود را مطرح بکنین. جناب محمدی صدای مرا داری؟ خب تا مشکل از اونا برطرف میشه، از بانو فضیله اکرمی از مدیر صاحب محترم سوال را میگیریم. بفرمایید مدیر صاحب. سلام خدمت همه، خصوصا خدمت دکتر صاحب بزرگوار. واقعا یکی از وبینارهای خیلی پربار بود. تشکر میکنم از دکتر صاحب. سوال من این است دکتر صاحب بزرگوار، تفاوت یا فرق بین نمونیایی که از باعث باکتریا به وجود می و همچنین از ویروس، امی فرق یا علائم کلینیکی این دو کدام ها است؟ سوال بعدی. تشکر میکنم. سوال بعدی را می داشته باشیم از سلام علیکم. بفرمایید آقای محمدی، شما سوال خود را مطرح کنید. دکتر مایک ما بند بود. من دکتر برکت الله محمدی هستم، شف بخش جراحی اعصاب شفاخانه حوزوی هرات. ضمن تشکر از استاد و همه دستاندرکارانی که در این راستا وبینار کمک کردن و من یادآور هستم استاد همیشه در بطن مشکلات صحی که در جامعه بوده همکاری کردن. از وقت کرونا و از همه مشکلات صحی که بوده همکاری های وبینارها و کنفرانس های علمی اشتراک داشتن. یک سوال البته به ارتباط موضوع امروز، اسپایریشن نمونی که نزد مریضانی که به تعقیب تروما مخصوصا تروما ایجاد میشه، آیا ما در رفرنس هایی که داشتیم سپرازون سلبکتان جزء تداوی گفته بودن یک و دوم استاد سر کوینولون ها تاکید داشتن که کوینولون ها بهترین کوینولون کدام یک از کوینولون ها میشه که استفاده بیشتر داشته باشه. تشکر، لطف بده. تشکر میکنم، شما هم سلامت باشین. دکتر صاحب محترم سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مینا کاکر. بفرمایید. با عرض سلام و حرمت خدمت همه اشتراک کنندگان گرامی که در اینجا حضور دارن و بالخصوص با استاد گران ارج ما. مینا کاکر هستم، محصل دانشکده طب معالجوی سمستر ششم. اولا که بسیار زیاد تشکر میکنم جناب استاد از ارائه خیلی خوبتان. فقط یک سوال داشتم در قسمتی که خود ما همچنان گفتیم و اشاره کردیم که با توجه به افزایش مقاومت آنتیبیوتیکی انتخاب خط اول در درمان نمونیای اکتسابی از جامعه در حال حاضر بر چی اساس انجام می شود؟ اگر امیر لطف کنین پاسخ بدین ممنون میشم. تشکر، سلامت باشین. خب من این سوال میخوایم به صورت بسیار مختصر خدمت شما عرض کنم. دکتر صاحب مینا جان گفتن که نمونیا وقتی که مراجعه میکنند در نزد ما باید بسیار زیاد مهم است که اگر مریض شما ایمیونیتیش خوب می باشه، کمیونیتی اکواید نمونیا نزد شما مراجعه میکنه، جوان می باشه، معمولا ازیترومایسین هم تیپیکال هم ایتیپیکال نمونیا را
کاور میکنه. فوق العاده برای 7 روز که برشان بتین فوق العاده موثر است. مریضایی که به طور مثال ما ایره تکرار کردیم در درس گذشته، اگر سمینار بعدی قبلی ما برین او را بیشتر در اونجا وضاحت دادیم. مریضایی که سنشان بلند می باشه و در هایپوکسیمیای شدید می داشته باشند در شفاخانه در رگولار فلو، کوینلون فوق العاده رسپیراتوری یا فلورو رسپیراتوری کوینلون فوق العاده مهم است. دکتر صاحب از ایرات هم پرسان کردن. ما معمولا مریضایی که اسپریشن نمونیا ما استفاده کردن میتونن. تکوین هم ما یه نام تجارتیش به نام تکوین است استفاده کردن میتونن. رسپیراتوری کوینلون فوق العاده مهم است. مریضایی که فوق العاده وضعشان خراب در آی سی یو به سر میشن معمولا مریضا را از کوینلون پلاس شما میتونین ترد جنریشن سفالوسپورین و یا از بیتا لکتم مثل زوسین استفاده کنین که البته دکتر صاحب از ایرات هم همی سوال کردن. این مربوط به شدت مرض و این که در کجا بستر میشن. اگر مریض فوق العاده شدید می باشه، مریضایی که هلت کیر اسوسییتد نمونیا می داشته باشن یا مریضایی که در شفاخانه نزدشان نمونیا پیدا میشه، اونا باید که گرام نگاتیو و استاف اوریوس هم کاور شود. بازم تکرار میکنم کوینلون میتونه گرام نگاتیو کاور کنه، امینو گلایکوزاید میتونه که گرام نگاتیو کاور کنه، استاف میتونین از زوسین استفاده کنین و البته در مریضای نورولوژی اگر MRSA می داشته باشن یعنی متیسیلین رزیستنت استاف اوریوس می داشته باشن البته در اونجا از وانکومایسین میتونین استفاده کنین. دکتر صاحب خواهر ما محمدی سوال کردن که فرق بین ویروس و باکتریال نمونیا چطور میشه. البته ویروس یک سلسله معمولا مریضایی که ویروس می داشته باشن اونا به صورت هات در نزدشان اکسترا پولمونری مثلا کانجنکتیوایت می داشته باشن، آب بینیشون جریان می باشه، دردای مفصلی جاینت پین می داشته باشن، بادی ایکس می داشته باشن و در فامیلشان هم معمولا یک شخص یا در محیطشان یک شخص دیگه ویروس می داشته باشه و متعاقب از اینا با سرعت اینها معروف میشن. و اگر شما معاینات CBC در نزد مریضایی که ویروس انفکشن دارن بکنین معمولا لامفوسیتوسیس دیده میشن، لوکوپینیا، وایت بلاد سل زیاد بلند نمیره، نرمال می باشه، بیشتر لامفوسیتوس خصوصا مریضای کرونا که یک ویروس بود اگر شما یاد شما باشه معمولا در نزد مریضا حتی لامفوسیت مراحل بعدی پایین میشد، لامفوپینیا پیدا میشد و مشکلات پیدا میشد. برخلاف مریضای باکتریال انفکشن وقتی که نزد شما مراجعه میکنم این اعراض و علائمی که اکسترا پولمونری بود در ایتیپیکال نمونیا دیده شده میتونه در تیپیکال یا کلاسیک نمونیا سپ نمونیا معمولا سرفه های بلغمدار چرکی، تب بلند، پلوریتیک چست پین، اسرت های تنفسی و اگر اکسری کنین اگر CBC کنین معمولا لوکوسیتوسیس پولیمورفو نوکلیوسیس در نزد مریضا دیده میشه. چست اکسری در مریضایی که باکتریال نمونیا داره لوبر انفلتریت دیده میشه، یک لوب معروف میکنه برونکوگرام در اونجا دیده میشه. مریضایی که وایرال انفکشن می داشته باشه معمولا انتستیشل پدن می داشته باشه. البته این فرقایی است که در کلینیک شما میتونید بین مریضای باکتریال و وایرال نمونیا کنید. تشکر. تشکر میکنم دکتر محترم. من به عنوان 3 سوال آخر 3 سوال دیگر هم میگیرم. بانو زحل سیدی دانشکده طب معالجه بفرمایید. سلام وقت بخیر. زحل سیدی هستم از ولایت ننگرهار، محصل سمستر اول دانشکده طب معالجه. یک سوال داشتم، ای که وقتی که یک مریض با تب و سلفه و تنگی نفس مراجعه میکنه اما چست اکسریش در ابتدا نرمال است، آیا تشخیص پنومونیا هنوز قابل قبول است و به خاطر تایید یا ردش از چه روش‌هایی باید استفاده کنیم؟ تشکر میکنم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو، نامشان را اشتباه نکنم، سلگی کوکر. سلام و عرض ادب خدمت تمام خدمت جناب پروفسور صاحب و تمام کادر اداری. جناب سلگی کاکر هستم، محصل طب معالجه. خب یک سوال داشتم در مورد که چرا ایگان بیماران با وجود آنتی بیوتیک مناسب پاسخ درست نمیدهد. تشکر.
تشکر میکنم و به عنوان آخرین سوال می داشته باشیم از بانو قدسیه محمدی. شما هم سوال خود را مطرح میکنید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت حضار گرامی، سوال من دکتر صاحب در قسمت است که یک از نزدیکان ما است چند روز قبل به دکتر مراجعه کردن و اونا تکلیف نفس تنظی هم دارن، یعنی دوامدار نیست. ببخشید صدای شما را درست نداریم، بسیار خب هست. اگر واضح تر صحبت بکنیم بلندتر. بله، سلام علیکم و رحمت الله. خدمت حضار گرامی و دکتر محترم سلام دارین حالا؟ بله لطفا کوتاه‌تر مطرح بکنید. درست است. دکتر صاحب یک از نزدیکان ما است به دکتر مراجعه کردن و اونا سلفی شدید ندارن، گاهی اوقات درشان است و نفس تنگی دارن و تب هم گاهی اوقات دارن تب شدید. فکر بکنم سوالشون تمام شد. دکتر صاحب محترم بفرمایید. بازم برای خواهر ما محمدی خدمت شما عرض کنم. البته برای تشخیص گفتن مریضشان استادهای تنفسی و سرفه دارن. البته معلومات بیشتر در این زمینه لازم است و بهتر است که مریض خود اگر در کابل هستن پیش یکی از دکتر صاحبا ببرن که معاینات کامل نردشان صورت بگیره. مریضایی که سطح‌های تنفسی و سرفه دارن، البته سپیرومتری بسیار زیاد مهم است. بسیاری مشکلات خصوصا به صورت مزمن اگه باشه، مریضایی که آزما دارن، مریضایی که برانکایت دارن، مریضایی که کرونیک برانکایت دارن، مریضایی COPD دارن، مریضایی که برانکیکتاس دارن، اینا رو میتونن توسط معاینات بسیار عادی سپیرومتری در داخل افغانستان تشخیص شود. خواهر دوم ما کاکر، اونا گفتن که با باز مریض هاست با وجودی که انتیبیوتیک درست هم برشان در وقت مساعد توصیه میشه اما جواب نمیگوین. اگر اون سلاید اول را شما توجه کرده باشین، ما گفتم کمتر از 10% واقعات وقتی که انتیبیوتیک برای مریضان میتین مؤثر واقع نمیشه و دلیلش هم خدمت شما عرض کردم. یکی ای بود که شاید که مریض شما مقابل انتیبیوتیک یعنی ریاکشن نشان بده که به نام دراگ فیور یاد میشه که او می باشه. دوم دیگه خدمت شما عرض کردم که شاید که تشخیص شما درست نباشه. به طور مثال مریضای شما underlying ARDS یا pulmonary hemorrhage و یا malignancy و یا یک مشکل دیگه می داشته باشه، انتیبیوتیک میتین در نزد مریضا معمولا با انتیبیوتیک با وجودی که انتیبیوتیک برای مریضا جواب نمیگه. و سوم دیگه قسمت شما عرض کردم که اگر مریضای شما اختلاطی باشه، به طور مثال مریض شما پارانمونیک فیوژن و کامپلیکیشن پارانمونیک فیوژن داشته باشه که یک مثالش خدمت شما عرض کردم که مثل امپیما تایی که او را درین نکنین با تداوی جواب نمیگوید و باید کامپلیکیت پارانمونیک فیوژن اولتراساوند شود، کت اسکن شود و چست تیوب داخل شود و او همه تخلیه شود. باز وقتا فراموش نکنین که مریض با انتیبیوتیک طولانی ضرورت داره. به طور مثال مریضایی که لنگ ابسس دارن یا ابسه ریوی دارن، معمولا تداوی در نزد از اون مریضا مدت طولانی به کار است. حتی ما 2 ماه مریض انتیبیوتیک میتیم تا او که به اونا جواب بده. یک خواهر دیگه ما گفتن که مریضشان تب و سرطهای تنفسی و اکسری بعض وقتا میتونه در مراحل ابتدایی اگر صورت بگیره، خصوصا اگر انترستیشل نمونیا باشه و تشخیص درست در چست اکسری شاید هیچ صورت نگیره. اگر شما اکسری کنین، اکسری شاید بسیاری دکتر صاحبا او را نورمال اکسری بخوانند. برای که وقتی که انترستیشل موف میشه معمولا مثل الویولار انفیلتریت واره نیست که بسیار با وضاحت شما برانکوگرام و یک دنس انفیلتریت ببینید. بدان در بعض وقتا شما ضرورت دارین تا کت اسکن در نزد مریض انجام بدین. مریضایی که برانکیکتاسیس می داشته باشن با اونا های ریزولوشن سی تی اسکن ضرورت است. حتی در کت اسکن هم شما نمیتونین برانکیکتاسیس هم سرفه میکنه، بلغم داره، مشکلات تنفسی داره
اما اکسری هم کنین نرمال است، کات اسکن هم کنین نرمال است، در او خود شما های ریزولوشن سی تی اسکن ضرورت دارین. نمی هفته گذشته یکی از دکتر صاحبا از قندوز یک کیس به مراجعه کردن که مریضشون تشخیص نمیشد، اونا در کات اسکن انجام دادن و در کات اسکن برونکیکتاسیس خوشبختانه در مریض از اونا تشخیص شد. اما بسیاری وقتا کات اسکن هم تشخیص نمیکنن، های ریزولوشن سی تی اسکن یعنی کات اسکن به فاصله بسیار نزدیک گرفته شود تا اینکه بتونن تشخیص ها صورت بگیره. بازم از تمام دکتر صاحبا سوالاتی کردن، سوالاتشان فوق العاده عالی است، من میفهمم. خواهش من شما است که لطفاً در اون لینکی که برنگ سرخ در بالا نشان داده شده بود، در اون سلاید اول و یا دوم، و اگر ندارین لطفاً امروز من تماس بگیرین. در یوتیوب است، لینک امروز شما شریک میکنم. ما در حدود 2000 ویدیو ثبت کردیم، همگیش به زبان مادری ما به زبان دری، سلایدها به انگلیسی است و یک تعداد ویدیوها انگلیسی هم هست که اینا از پروگرام های تعلیمی برای دکترای استاژر، برای دکترای جوان فوق العاده موثر است. اگر شما 500 رو ببینین، هر کدامش 15 دقیقه و 20 دقیقه و نیم ساعت است، اگر شما یک تعداد از اینا را ریویو کنین، همه مشکلات شما را حل میکنن، تا در امتحانات بر شما کمک میکنن، مریضای شما را میتونن مشکلاتش حل کنن. من یقین کامل دارم که متاسفانه من که میبینم کمتر دکتر صاحبا آگاهی دارن و یا علاقمند هستن که در اون سایت برن. ما او رو مخصوصا از پروگرام تعلیمی نیویورک گرفته شده، ما او رو با فارسی خودم ثبت کردیم به خاطر از اینکه دکتر صاحبا بتونن از او استفاده کنن. تشکر. لقدرمن ډاکټر صاحب څخه په درنښت سره مننه کوو چې د ویبنار ګډونوالو پوښتنو ته یې ډېر ښه او مفصل ځوابونه ورکړل او خپل ارزښتناک معلومات یې له موږ سره شریکه کړل. او په پای کې د پروګرام د جمعبندي لپاره په درنښت سره محترمې اغلې عایده احمدي ته بلنه ورکوو ترڅو د نننۍ ناستې لنډیز وړاندې کړي. احمدي صاحب. احمدی صاحب. فکر کنم که مشکل اینترنتی دارن بانو غفوری. اگر دکتر صاحب سنکنه هستن صحبتایشون رو می داشته باشیم اگر آماده هستن. بله آها درست شد. مهربانی وکړئ احمد صاحب. همکارای عزیز فکر کنم احمدی صاحب هستن. بله سنکنه صاحب هستن ولی فکر کنم صحبت نمیتونن یا هم میکروفون رو باز کردن نمیتونن. درست است. در آخر ما همچنان بازم میخوایم تشکری داشته باشم از بابری صاحب گرامی بابت از اینکه دعوت ما رو پذیرفتن و آمدن حضور پیدا کردن در برنامه و خیلی یک ویبینار فوق العاده عالی را به ما ارائه دادن که از جمله کیس پرزنتیشن های خیلی عالی بود که هم دکتر صاحبایی که در کلینیک در شفاخانه کار میکنن حتما با چنین کیس ها برخورد میکنن و بعض از مشکلات و تفکیک در بین از که با نمونیا و بعض از امراض دیگه شوه یک کمک که بعضا مشکل ساز میشه. مثلا چند کیس پریزنتیشن که پروفسور صاحب گرامی با ما شریک ساخته بودن که در خود افغانستان همچنان بودن، ولی انشالله که بعد از ویبینار در این قسمت تشخیص نمونیا برتان انشالله که در آینده ها کدام مشکل وجود نداشته باشه و بتونیم بر راحتی با میارها و مواردی که پروفسور صاحب خدمت شما ارائه کردن بتونیم با مو شکل و با میار استاندارد شما بتونیم از مریضایتان یا پیشنت و یا کلاینتتان
تداوی کنین و ممنون از جناب رئیس گرامی همچنان که در برنامه حضور داشتن و صحبت هایی داشتن. ممنون از ایشان و از تمام همکاران گران قدر ما، همکاران بخش تکنیکی که ویبینار خیلی عالی را تنظیم ساخته بودند. ممنون از همشان، از تیم تکنیک ما، از مسئولین گرامی ما، از مهمانانی که بیرون از دانشگاه پیوسته بودن. اینجا حتما دکتر صاحبای گرامی و پروفسورهای گرامی همچنان با ما هستند. ممنون از همشان، ممنون از وقتشان. ما بازم میخوایم که از این دریچه بازم یک درخواست داشته باشم از دکتر صاحب های جوان ما، از متخصصین ما که بیاین مثل پروفسور صاحب با ما ویبینارهای داشته باشن، کیس های را با ما شریک بسازن تا مسئولین ما و هم ما از این بخش مستفید شویم. ما انشالله که به این درخواست ما لبیک بگوین. بازم تشکر از همتون، ممنون که از این حضور پیدا کردین. با اون از تک تکتان و پروفسور صاحب همچنان خسته نباشن. با امید از که در آینده ها باز همچنان ایشان داشته باشیم با یک موضوع متفاوت و یک موضوع و یک پریزنتیشن های عالی دیگری و متفاوت. تشکر از همتون که حضور پیدا کردین. تا برنامه بعد که بازم ما و همکارای ما خدمت شما حضور پیدا